خب شروع کنی؟ بریم. خب سلام علیکم هم نکردیم هنوز. سلام. چه درسی؟ خوبی؟ خوشحالم میبینمت. و همچنین چه خبر؟ خیلی خبر هست ولی حالا نمیدونم کجا شروع کنم. راحت که اینجا رو ولی پیدا نکردی. خواستم بگم و گفتم ولش کن. یعنی از گوگل مپ تشکر میکنم که منو تقریبا یه محل دیگه پیاده کرد. ولی من فکر کنم اتفاقی که برات افتاد اینه که لوکیشن رو گرفتی، باز کرده گوگل مپ رو برات باز کرده، بعد تکست بیس سرچت کرده، یعنی خیابون هرمزان رو برات پیدا کرده. من تشکر میکنم. من باز تشکر میکنم. ببین خب طوری که من سیاوش تو شناختم اینه که تو در حال حاضر دکان و اون فرمون فراسو دستته. بعد وقتی میگن فراسو من یاد یه خیلی نوستالژی خیلی قدیمی میافتم، یعنی یاد کیبورد و مانیتور و این چیزایی که توی زمانی تقریبا همه کامپیوترهای ما فراسو بود. یادم یه دوره‌ای هم بود که خیلی های کوالیتی و های اند بود محصولات فراسو، یعنی یه جای لاجیتک زمانمون بود فکر میکنم. آره فکر میکنم. و من نمیدونم الان این فراسو همون فراسوی داره همچنان همون کارو میکنه، چون من داشتم تاریخچه فراسو رو نگاه میکردم مثل که هر سالم فوکستون روی پروداکت بود، یه بار کیبورد بوده، یه بار موس بوده، یه بار وبکم بوده. بعد اصلا کلا سیاوش کیه؟ یعنی سیاوش کیه؟ فراسو چیه؟ هاردور کامپنی، سافتور کامپنی، استارتاپ نیست؟ ببین فراسو که آره هم فراسویی که میشناسی به کیبورد و موس حالا چیزای خاصش، و اتفاقا همین الان برندهای مثل لاجیتک و ایسوس و اینا هم دارن کار میکنن. من تقریبا 10 سال یا 12 سال تقریبا اونجا کار میکنم توی حالا محیط سخت افزاری. اوایلش که شروع کردم کار کردن بیشتر سعی کردم به پرسونال گروث خودم و فلان و اینا، یعنی مثلا رفتم همه چیز سعی کردم یاد بگیرم، حسابداری، مارکتینگ، سیلز، فلان و اینا. ولی بعد بیشتر رفتم تمرکز کردم رو تولید. یعنی میبینی که توی حالا این پورتفولیوی مثلا محصولات فراسو هم خیلی ما سعی کردیم از اینیبل شدن یه سری تکنولوژی سعی کنیم محصول بیاریم. واسه همینم میبینی که کارهای مختلفی کردیم. مثلا جوش ترموسونیک من آوردم ایران با تیم بچه‌ها، نصب سطحی بیا حالا یه تکنولوژی خاصش آوردیم که تونستیم آرم تو ایران تولید کنیم. فکر میکردم اگه تکنولوژی تولید تو ایران بیشتر بشه بعد یه حالا انقلاب خاصی میشه، مثلا این اتفاقاتی خاصی میفته که نشد، داستان هپی اندینگی پیش نیامد واسش. و به همین خاطر بعد تمرکز کردم از تولید رفتم به سمت آرندی که سعی کنم ما تولید بدون دیزاین، تولید بدون طراحی و حالا محصول مال خودت اگه نباشه ممکنه خیلی شبیه ایران خودرو بشی. یعنی دیزاین نداری ولی ببین واقعا کارخونه‌هاشون بسیار پیچیده و پیشرفته است، آدم نگاه میکنه حظ میکنه. ایران خودرو اینا آره قطع سازاش عالیان. یعنی مثلا دستگاهی که دارن عالیان، محصولشون خیلی بده. 40 سال یه محصول میدی به طرف، در حالی که میبینی مثلا توی لباس اینجوری نیست. این لباس هم دقیقا همین کارو کردن، یعنی واردات رو ممنوع کردن ولی مردم ناراحت نشدن اونقدر، چون جوونایی اومدن که یه عالمه طراحیای فانکی با حالا رنج‌های مختلف دادن. واقعا لباس‌ها الان جالب شده، یعنی لباس‌ها همه تولید داخله و جالبه، ولی خودرو خیلی بد شده. حالا تعلیل‌های مختلفی ممکنه بگی به خاطر اینه که بریرها یا موانع ورود به بازار خودرو خب خیلی سخته. جوونا و حالا کسایی که میتونن نوآوری بیارن نمیتونن به خودرو ورود کنن، ولی لباس هر 2 نفری میتونستن با هم بیان و یه ایده جدید بدن. من همین رو سعی کردم حالا بعد پیاده سازی بکنم توی صنعت سخت افزار. یعنی یه سری بریرهایی که یا موانعی که باعث میشه جوونا نتونن ورود بکنن به سخت افزار رو منی که دسترسی داشتم بهشون برسونم بهشون، بگم آقا تو بیا ورود بکن ولی تو نوآوری و دیزاین بیار. این شد که تعریفش میشه یه شتاب دهنده‌ای، کلمه اینقدر خوبی نیست، استارتاپ استودیویی که کنار همون صنایع فراسو که داره تولید میکنه ما یه استارتاپ استودیو زدیم که بچه‌ها بیان ایده هاشون رو بدن، به پروداکت برسن، وقتی رسید اونجا تولید میشه و حالا از اون زیر ساخت میتونن و داری راجع به الان حرف میزنی دیگه، یعنی راجع به امروز داری حرف میزنی. همین امروز هنوز مثلا میتونم بگم یه سبد کالامون شهری برای امسال لانچ میشه. و این که داری میگی بیشتر
تو حوزه سخت افزار میبینی قضیه رو؟ یعنی احساست نسبت به این داستان استارتاپ هایی که تو این چند سال گذشته تو ایران خیلی یعنی جون گرفت چیه؟ و اون فراسو رو خیلی میتونی قدیمی تر از این داستان ها ببینی، خب ولی خیلی دوست دارم ببینم نسبت حسش چیه بهت. اون چند سالی که شماها اومدین واقعا واسه من جذاب بود و قبطه خوردم که چقدر لذت بردین از اون کار کردن. اون سالایی هم که همتون با هم دیگه جمع کردین رفتین، میتونم بگم این سرمایه ملی رو از دست دادیم. یعنی سرمایه انسانی هم یه نوع سرمایه ملیه. تو یه سری جوان داری تحصیل کردن، تجربه کار کردن جای دیگه دارن و همونجور که درختم سرمایه ملی و وقتی یه جا توی مثلا گرگان جنگلا رو مثلا از بین میبرن، خب همه ناراحت میشن، تو مدیا عکس العملی نشون میدن بهش. و وقتی این اتفاق افتاد و ما یه سرمایه ملی دیگر از دست دادیم، خیلی به اندازه کافی فکر میکنم عکس العمل نشون ندادیم. یعنی گذاشتیم اتفاق بیفته تو سکوت. یه انگار یه شانس آخر داشتی هم دوباره دستش دادی. آره دقیقاً. ما دوستانم خیلی هم فکر کنم از این چیزاست کانولوتده. یعنی ما از بغل همدیگه فکر کنم چندین بار حالا این گذشتیم. فکر کنم چون دیجیتال فوتپرینت ندارم یه ذره اول ساخت بگم خودم هم چیکارا کردم. من اول آیتی خوندم ایران، سنتی شریف، خیلی درس خوندم موقع. بعد از ایران رفتم، تاپ استودنت بودم، رفتم آمریکا. اونجا هم خیلی تاپ استودنت بودم دیگه، معدل کامل و فلان و اینا. نرد میدونی خودتو یا؟ اون موقع بودم و تصمیم گرفتم نباشم. و درسم که اونجا مدیریت خوندم. بعد درسم که تموم شد داشتم فکر می‌کردم که برم، یعنی ادامه بدم تحصیلو، یا از چند جا اپروچ شدم که برم کار کنم اونجا. مثل نورثروپ گرامن بود که بیشتر نه به خاطر پروژه نظامیش چون من اصلیتم ایرانیه، ولی به خاطر حالا پروژه مثل هوافضاش خیلی علاقه‌مند بودم اونجا باشم. ولی تصمیم گرفتم برگردم ایران. چه سالی؟ کنم 90، یعنی 1390 یا 91 بود فکر می‌کنم. یعنی مثلا 5-6 سال قبل از اینکه اتفاقی واسه شما میفته. و رفتم شروع کردم فراسو کار کردن و دقیقاً اون موقعی که به این نتیجه رسیدم که تکنولوژی در تولید کافی نیست و فقط یک زیرساخت واسه چیز و باید یک طراحی و نوآوری بیاد توی داستان. شماها اومدین. یه نریشن دیگه‌ای من از یه ذره بیرون‌تر دارم از داستان شما که بخوام تفاوتشو بگم. توی حالا مدیریت سنتی میگن 3 تا لایه، حالا استراتژی، تاکتیکال و آپریشنال هست. اکثر بچه‌های شما خیلی آپریشنال، یعنی تو لایه آپریشن و دیتیل هن. یعنی چشمره دیتیل دارن، جزئیات که این دکمه یه پیکسل هم جابجا بشه من 2 نفر رو میکشم. یکی مثل من خیلی استراتژیک تره، یعنی جزئی نمیبینم ولی یه چیزای کلی رو هم میتونم پیش ببینم. مثال بخوام بزنم که این 2 تا نریشن چقدر میتونه فرق کنه و چه دیتیلایی رو میتونه نشون بده. مثال معروفش فکر میکنم تو جنگ جهانی اول یه سری از سربازایی میگن 5 تا بتالین سربازای روس رو فرستاده بودن پارکیف حالا به جنگن، از یه سری بتالین‌های دیگه هم بهشون اسلحه و لباس دادن و اینا شکست خوردن به 1/5 نیروها. و وقتی فکر میکنیم با همینقدر دیتیل نگاه میکنیم میگی خب این احتمالاً بی‌کفایتی اون سربازا بوده دیگه، 5-1 نتونستن پیروز بشن، این هم ازشون حمایت شده بوده. خاطرات سربازا رو که میخونی میگه آره وقتی رفتیم گفتیم آقا لباس و اسلحه بهمون بدن، گفتم این خط مقدم اونجاست، اون ور خط مقدم یه سری جنازه است، برو روی اونا اسلحه و لباس بردار. این منو یاد تو میندازه که میگفتی آقا تو که میدونی این راندو اگه بدی راند بعدا نداری چرا اصلا گذاشتی من این پلنو برم جلو. یعنی یه سری جزئیاته که شماها میبینین، اینا رو باید بگین به بقیه که آقا این اتفاق افتاد اینجوری بود. فکر نکنین مثلا اینا اومدن دانش بنیان پول دادن به همه بعد ما همینجوری داشتیم پولا رو مثلا حروم میکردیم یا هر چیز دیگه ای. یه بعد دیگه هم هست که من حالا نریشنی که من می‌بینم که از لایه استراتژیکه،
باز مثل اینی که مثلا فوتبال رو از بیرون از تو تماشاچی‌ها نگاه بکنی. رفیقت که داره فوتبال بازی میکنه مثلا میاد بیرون میگه آقا باختیم، بعد باختیم، اصلا نمیدونم چی شد، من تکنیکم از حریف بهتر بود، پاسکاری خوب میکردیم، من اشتباه فیتالی نکردم که یهو بخوایم اینجوری ببازیم. حتما تماشاچی‌ها قدر ما رو ندونستن، داور نامردی کرد، بعد اونجا بد سوت زد یا هر چیز دیگه. من میگم سهیل داداش آره همینه که داری میگی درسته، ولی میدونی وسط بازی 5 تا از بازیکناتون رفتن بیرون، شما 5 نفر بودین، اونا مثلا 5 نفر هم اضافه شد بهشون، مثلا 16 نفره داشتن بازی میکردن، دروازه شما 11 متر بود، دروازه اون 1 متر بود. یعنی مثلا از بیرون یه سری دیتا و یه نکاتی رو میبینی که اصلا مهم نیست تو دریبل بزنی، پاس بدی، پروداکتت اینجوری باشه اونجوری باشه، تو بیزنس مدلت این کارو بکنی، اساسا استراتژیک بازی تموم شده بود و ربطی به اشخاص نداشت. من اینو بیرون داشتم میدیدم و بخوام برداشتم و بگم حالا از اون بیرون از اون بازی، ما اگه اینجا میگم ما منظورم ایرانه، من تو شما ایشان همه توی ایران، ما سالها سعی کردیم که سرمایه گذاری اروپایی رو جذب کنیم. لازم داریم به دلایل مختلف اقتصادی بخوام بهت بگم. بیشتر دفعات سعی کردیم روی محصول این کارو بکنیم، چون اصلا فرهنگ ایرانی tangible products اینجا منظورمه، محصول consumer products و مصرفی اصلا tangible، یعنی منظورم اینه که تو ممکنه توی ادبیات مثلا شما به خود اون اپتون هم بگین پروداکت، نه اینجا من منظورم مثلا قابل لمس باشه، مبل، ماشین، همچین چیزی. ما فرهنگمون بیسش روی اونه و به همین خاطر بارها سعی کردیم سرمایه‌گذاری اروپایی‌ها رو از اونجا بیاریم. رنو بیاد خط تولید توی ایران را بندازه. نتیجهش چی شد؟ رنو اومد اون ماشینش رو داد، فقط مثل آیکیا بازش کرد، گفت خود برو پیششو ببند. سرمایه‌گذاری نکرد توی ایران. اون موقعی که برجام شد ما این دفعه به درستی فهمیده بودیم که آقا اروپایی‌ها اصلا بیسشون چیز دیگه، بیس فکریشون بیشتر رو سرویسه، نمیاد روی مثلا خط تولید ماشین را بندازه، ولی اگه بهش بگی من یه اپلیکیشنی دارم که 20 میلیون یوزر داره و دیتا دارم توش، اونو میاد میگه که من سهام اونو میخوام، ما بیایم رو این سرمایه‌گذاری جذب بکنیم ازشون. پس سرویس هایی بدیم، روی این یک اکوسیستمی درست کنیم، سرویس هایی بدیم که این سرویس ها حالا ترندهای جدید توش رعایت شده و برای اون سرمایه‌گذاری خارجی رو جذب کنیم. در واقع حالا یه ذره باید محیط آکواریومی داشته باشیم، توش تومن بریزیم دلار در بیاریم. یعنی میخوام بگم ایران، یعنی اصلا ملت، یعنی این مأموریت ملی این اکوسیستم بود. دیپلمات‌ها تا جایی که لازم بود توی سفارتخونه‌ها حداقل برجام را انداخته بودن، ولی نمیتونستن برن سرمایه‌گذار جذب بکنن. بهترین اینترفیس برای ما توی اون محیط بچه‌هایی بودن که پیش خود اروپایی‌ها درس خونده بودن، پیش غربی‌ها درس خونده بودن. من و تو هم اگه بریم شنزن توی شرکتی یه پسر مثلا 10 نفر باشن، یکیشون یوافتی درس خونده باشه، باهاش راحت‌تر کامیونیکیت می‌کنیم، بهش راحت‌تر تراست می‌کنیم، دوبارم باش میخندیم که آره مثلا برگرای پریست مثلا چه جوری بوده. این کلا ارتباط انسانی تاثیرگذاره. پس چه بهتر که ما اینترفیس خودمون رو بچه‌هایی بذاریم که پیش خود اونا بودن، با فرهنگ اونا آشنان. اینجا بود که شما رو گذاشتن جلو خط مقدم اونجا. میگن قوی سیاه پیش اومد و برجام پاره شد یا هر چیز دیگه، و میگم قوی، حالا بعضیا میگن اردک نارنجی بود که 2 سال قبل انتخاباتم گفت من میام که همه چیزو پاره بکنم. بازی رو به هم زدن و دیگه اروپایی قرار نبود سرمایه گذاری بکنن. کلن این داستان به هم ریخت، مأموریتش، هدفش و تمام چیزش به هم ریخت، دیگه دلیلی نداشت. گفتن اوکی، ولی حداقل همچین چیزی ساخته شده، بذاریم این تو ایران و ایرانیا کار کنه. ولی صنعت سرویس تو ایران بسیار کوچیکه. صنعت ما پروداکت بیس، تنجیبل پروداکت میخواد و اقتصاد ایران تو سرویس اصلا نمیچرخه، خیلی اقتصاد کوچیکی داره. پس چی شد؟ یه سری از استارتاپ ها که کلا خب تو اون چیزای اولیه مثل دوچرخه سواریه، تو راند گرفتی باید اینقدر بزنید پا بزنید تا بری به راند بعدی برسی، اصلا بحث بیزنس هنوز راه نیفتاده.
خب اونا به راند بعدی نرسیدن، راندشون نیومد، همه اصلا مثل دوچرخه بود که بخوای یهو وایسی افتادن. یه سری دیگه با هزار زور و زحمت سعی کردن که اوکی انقدر کوچیک میکنم خودمو که به اقتصاد ایران بخونه و همه نیرو کم میکنم، همه این کارا رو میکنم، یه به زور خودمو نگه میدارم. خب تو اونا چه اتفاقی افتاد؟ تو یه یعنی به اینجا رسیدی که یه سری بیزنس کوچیک داشتی که واقعا نظر مالی عددی خاصی توشون نمیچرخه به نسبت خیلی بیزنس‌های دیگه، ولی یه نکته‌ای داشت، یه عالم دیتا توش بود. امنیت اینو که قراره حالا ساپورت بکنه. همه این بچه‌هایی که گذاشتیم اینجا کار بکنن شعارشون اینه که من اول اشتباه میکنم بعد یاد میگیرم. اینه که اشتباه بکنه دیتای ما در بره باید چیکار بکنیم؟ به همین خاطر یهو شروع کردن ورود کردن که آقا یه سری چیزا رو کنترل بیشتری بکنن. مثلا همین اگه یه دنیای موازی بود که سهیل هزار زور زحمت میشست و ریحون رو نگه میداشت و هزینه‌شو کم میکرد و حالا با خودشون میکشت و اینا، من پیش بینیم اینه که احتمالاً الان زیر زمین یه جایی داشتی جواب پس میدادی که آقا به خدا من نمیدونم که این دیتا رو داده بیرون، پولم نداشتی برای اینکه همه پولتو خرج کرده بودی به زور اون بیزنس رو نگه داری. و اعتقادم اینه که اصلا اون بازی جذب سرمایه غربی بود و از اون روزی که جذب سرمایه غربی نبود باید همه پیوت میکردن به سمت یه سری چیزای پروداکتی. شاید هم اشتباه میکنم. مثلا من رفتم من اون موقعی که یعنی من دنیای موازی در اوج رفتم ولی و حرفاتو کاملا من میفهمم و من اصلا خیلی من خیلی به عقب نگاه میکنم که بررسی بکنم که چی شد که بتونم یاد بگیرم. دنبال مقصر نمیگردم راستشو بخوای خیلی، و همش هم دنبال اینم که یاد بگیرم که دوباره این اشتباه رو نکنم. چون من یکی از دیدی مثلا میگن مشکل رو مثلا هر کسی یه بار اشتباه میکنه دفعه دوم دیگه تقصیر خودشه. من این پترن رو نداشتم، من شده مشکل‌ها رو 20 بار تکرار کردم، 30 بار تکرار کردم. یعنی همین الان حتی توی کار خودم هم یک سری مشکلاتی که اصلا پیش بینی میکنم داش این کارو نکنی یا این کارو بکنی اینجوری میشه باز میکنم. خب و این اون مشکل هست و فکر میکنم برای همه هم باشه. یعنی فکر نمیکنم هر کسی واقعا یه بار راحت با یه بار اشتباه کردن یاد بگیره، چون داینامیک موضوع عوض میشه دیگه. فقط که یه دونه اکس تو اون قضیه وجود نداره، هزار تا وریبل دیگه هم توش داره عوض میشه. تو هم هی داری کرم خودتو میریزی میگه یه بار دیگه بکنم، شاید این بار ولی شد به خاطر اینکه این سری وریبلش فرق میکنه. ولی راجب داستان اون اتفاقاتی که تو اون چند سال افتاد و این حرفی که زدی خیلی خیلی حرفای درستیه. یعنی من میگم من مثلا خودم دنبال مقصر نمیگردم، اصلا دنبال نیستم که بگم یکی دیگه اشتباه رو کرد، فقط صرفا دارم به عنوان یک سوم شخص از بالا نگاه میکنم چی شد. و دلیلم که اومدیم این پادکست رو زدیم اینه که آقا من دوباره دارم میگم ما اینا رو ندیدیم، بلایند بودیم، الان که شرایط بدتره باز میگم اینا رو انتخاب بکن. میدونی یعنی تمام این حرفایی که تو داری میزنی رو من به عنوان سوال الان جلومه اومدی گفتی که مثلا انقدر میام دنیامو کوچیک میکنم که مارکت ایران بخوره. این میشه سوال برای من، میخوای انقدر دنیات کوچیک باشه که مارکت ایران ساپورت، میخوای ایران بمونی اصلا؟ ببین سوالا برای من اینه، یا نه میخوای یه شرکت گنده داشته باشی؟ اگه میخوای شرکت گنده اونطوری داشته باشی پس شاید ایران مال تو نیست. میدونی اینجا شو بذار یه جور دیگه بگیم، اگر بیزنس بزرگ توی ایران میخوای بیزنس سرویس اورینتد نباید باشه. همینا رو دقیقاً همین میگم. پس اینا دونه دونه سوالایی که باید جواب بدید همینجوری سرت ننداز شروع کن 4 5 سال بعد بفهمی به همین جوابی که الان دارم بهت میگم برسی. دقیقاً. یعنی تو ایران خیلی پول در میارن. آره اصلا سوالم باز اینه آیا میخوای پول دراری؟ میدونی میشه، چون یعنی کار بزرگ میشه کرد. یه مثال از مثلا بی رپ بزنم از انترتینمنت، مثلا یه چیزی که ولی راحت تر بشه جاج کرد. مثلا فکر کن یه رفیق مشترک داریم میگه من از آمریکا میخوام بیام ایران یه فیلم سای فای درست کنم. ببین من از حالا همون لایه استراتژی که بالای بدون دیتیل میگم ببین من نمیدونم میخوای فیلم بردار خفن بیاری، نمیدونم اون کارو میخوای بکنی اینجوری بشه، حالا تبلیغات اینجوری بکنی. ببین ایران سای فای نمیکشه ها. ما اصلا وقتی یه کسی زیادی مزخرف میگه بهش میگیم یارو علمی تخیلی حرف میزنه. حالا ممکن یه جور دیگه بگی ولی به هر حال تو همین یعنی این ژانر کششداری نیست تو ایران. یعنی تو یه کپ خیلی بالایی برای این فیلم لازم داری، خیلی باید اجدها درست کنی، نمیدونم همه اینا، و مشتری هم نداری. خیلی بیزنس خطرناکی. مطمئنی میخوای این کارو بکنی؟ اگه میخوای این کارو بکنی با یه معماری خیلی بزرگتری بچینی که مردم آماده کنی برای این داستان که آقا
بیا این کارو بکن، بیا ببین این فیلم جدیدو. درسته تا الان بیشتر سریال یعنی چون رقیبت یه سریال ترکیه که 10 نفر آدم توی یه دونه اتاق میشینن و ملودرام دارن و بیشتر فروش خواهد داشت. کل هزینه‌ش هم یه دوربینه با یه زاویه و تو به اون میبازی. اینجا هم همینه، ژانر تو درست انتخاب کن. اگه قرار لوکیشنت رو ایران انتخاب بکنی یا اگه میدونی ژانر سختیه، بدون کار خیلی بزرگی من اصلا نکته‌ای که داری میگی دقیقاً همین دارم میگم. دقیقاً اصلا مثالی که زدی عالیه. من همون بچه هم که اومدم یا اصلا به دنیا، من که یعنی منهای نوعی میدونی همونیم که یهو اومدیم تو ایران بزرگ شدیم، شروع کردیم فیلم‌های خارجی دیدن و بعد رفتیم تو اینترنت یاد گرفتیم خودمون با افتر افکتس و نمیدونم فاینال کات پرو اینا و رفتیم جوری که من یه فیلم خفن تو ایران میسازم، چون نیست مارکتش هم نیست نساختن و اینا. و این همون بچه اصلا همین جوری زندگی داری شکل میگیره دیگه، انگیزه داری. بعد تا بیای بفهمی که مثلا خیلی سخته که تو این انگیزت میخوای اون کارو بکنی تا بیای یهو وارد بازی بشی، بعد بگی مارکت ایران یه کمدی لوسه در حد مثلا این کارهایی که مثلا تو تلویزیون دارن میکنن و این مارکتت. بعد بیای دیدی میگن تو میخوای بزرگ شی دنیا رو بخوای عوض کنی، بعد دنیا تو رو عوض میکنه. و نکتهش هم دقیقاً همینه. یعنی اینجوری که تکلیف من چی میشه، من نکنم اون رویامو نکنم، کارا رو نکنم، آرزوها رو نکنم به خاطر اینکه حالت سروایول مود داری و حتی دنیا یعنی همینه، یعنی تو داری بهترین روش انتخاب میکنی برای اینکه بمونی و هیچ آپشنی جز رفتن واقعا پیدا نمی‌کنی که چیز بدی هم نیست لزوما حال رفتن. تو میتونی بری و برگردی، میتونی هزار تا کار دیگه بکنی، ولی یه جورایی انگار ما آدمای ببین آخه 2020 هم هستیم، 2022 ایم حتی، میدونی 2022 اگر مثلا 2010 به دنیا اومده بودیم و این چالنجا رو داشتیم من میپذیرفتم، یعنی گفتم خب بابا تو این کشور نسبت به جغرافیات دارین کارا رو میکنین دیگه. ولی مثل اینه که مثلا الان 2080 بعد من و تو مثلا دنبال البته خب هست دیگه، مثلا میتریکس و اینا هم یه جورایی تو فیلم یه سریا دارن برای خیلی بیسیکاشون میجنگن، یه سریا تو یه دنیای دیگه. ولی نمیدونم مثلا من این سوال از خودت بذار بپرسم، مثلا ببین کلا همه حرفایی که داریم میزنیم که ابزرویشن، یه مشاهده است، یه مشاهده داریم میکنیم و خودمون هم داریم اداپت میکنیم که برای اینکه اگه میخوای اتفاق بیفته اینه واقعیت قضیه، اینه، قور نیست. یعنی من الان قور نمیزنم، منم خودم به یاد گرفتم که آقا واقعیت قضیه اینه، شورشو داشته باش. خیلی اگه فهمیدی رو حساب کتاب کاغذت، ببین مثلا ایلان ماسک میاد میگه که من موقعی که اسپیس ایکس رو زدم 99% احتمال شکست دادم و باز کرده اون کار رو. یعنی من اینو اوکی ام، یعنی زمانی که تو بگی آقا من 99% این شکست رو میبینم، پلن رو دیدم، شرایطم دیدم، باز اون کارا رو بکنی، دمت گرم. من اتفاقا میخوام همین اتفاق تو ایران بیفته، یعنی هر کسی هر کاری میخواد بکنه دمش گرم بره بکنه، ولی ببین شرایطو، یعنی بذار برای خودتون اتفاق میفته و اینا. ولی واقعا فرقاش هم این، مثلا من الان نمیدونم استاتوس فراسو چیه، ولی فراسو میتونست منباب مثال ایران نباشه، ممکنه الان بترکونه تو ایران و اینا، ولی اسکیلش توی ایرانه. حالا نمیدونم صادرات داره یا کار دیگه داره میکنه، ولی میتونست لاجیتک باشه، میدونی دیجیکالا میتونست مثلا میدل ایست رو بگیره. یعنی یکی از مشکلات ما الان اینطوری، یعنی ما یکی از غمامون اینطوریه که کشور خودمون رو که نگرفتیم، هیچ، نه ترکیه رو گرفتیم، نه افغانستان رو گرفتیم، نه عراق رو گرفتیم اصلا، یعنی نه اسنپ رفت اونجا، چرا کریم رفت اونجا، میدونی چرا کریم دبی رفت، چرا دیوار نرفت توی ارمنستان و اینا، چرا میدونم صحبتاش هم بود و اینا برای کلاسیفاید بیزنس و تمام فارسی زبانا و اینا بره. و مارکت فارسی زبان یا مارکت ایرانی یا مارکتی که حداقل تو جغرافی خودمون باشه مارکت کوچیکی نیست، میدونی. و کلا اصلا انترپرنورشیپ اینه. ببین من تو راجب ما اصلا این بحثا رو داریم میکنیم به خاطر اینکه راجع به رستوران زدن حرف نمیزنیم، راجع به داریم یه چیزایی صحبت میکنیم که اسکیلش بالاست، میدونی. یعنی قراره تو یه سری کار رو بکنی، یه مدل رپیوتبل پیدا بکنی و خیلی سریع اسکیل بکنی و انگار که تمام اون چیزا، یعنی ما باید بریم کتاب ورژن ایرانمون رو بنویسیم، یعنی اصلا نباید انگار به سیلیکون ولی و البته اونها هم الان داره میخوره تو کتشون ها، یعنی ولی اونها یعنی 13 سال دویدنشون رو داشتن، میدونی. ولی الان این اتفاق برای کشور ما نمیفته و ما باید ورژن کاستوممون رو بنویسیم. ورژن کاستوممون هم خیلی جذاب انگار نیست. بعد
بابا آرت گرونه آخه الان میدونی اصلا استارتاپ به قول تو سرویس کدومه؟ تو اگه میتونی تو ایران بیای مثلا کسی که مثلا نونش مثلا هنوز نونش رو نمیتونه بخوره، یعنی مثلا برای شبش غذا نداره، تو بیا یه سرویس $10 گرونتر بدی که حالا ارزونتر باشه، مثلا اون کاری که میکنی یکم یو آیش بهتر باشه. میدونی یعنی واقعا سرویس اورینتد بودنه. قبول دارم حرف تو. من چند نفرن که میخوان برای یکم لاکچری بیشتر غذا اوردر بدن بیاد. اصلا حالا چیزم نمیگم، ایران مثلا واقعا این سری لاکچریای عجیب غریب هم داره. مثلا تزریقاتی زنگ میزنی بیاد، میاد همونجا تو خونت، حالت بعد زنگ میزنی میاد، در صورتی که اونجا تو میخوای بری تو کانادا باید یا دستت هم شکسته باشه اینجوری که وایسا 5 ساعت جا بشین که تو دکتر 2 هفته دیگه وقت بده. میدونی چی میگم؟ من اسکیل ایران یه مقداری محاسبات تو به هم ریخته، چیزم نیست، وریبلاش هم زیاده. الان مثال فراسو رو برای من بزنی. میخوام از اینجا بگم که بحث فقط ایران نیست. چرا اوبر تو چین موفق نشد؟ در هر لوکیشن اینو داره دیگه. تو مطمئنم نوع بیزنسی که تو کانادا میخوای بکنی با بیزنسی که میخوای تو آمریکا بکنی فرق میکنه. نتورکت فرق میکنه. حتی پیچی که بخوای بکنی فکر میکنم فرق میکنه. آره ولی کانادا آمریکا خیلی نزدیکترن به هم. تو حداقل میتونی چین رو نگاه کنی. تو ایران تو باید ماهانه نگاه کنی برنامه تو. این تسلا توی چین موفق نشد. مشکلش چیه؟ البته خب دارن سعی میکنن برن و بعدشون هم نمیاد چین و اینا، ولی خب چین خودش این کاره است آخه. بازی توی لایه بالاتری توی این چیز داره انجام میشه. حتی تسلا، نه منو تو، تسلا یه مهره‌ایه که اونجا یه سربازی داره میجنگه و استراتژی‌های مختلف کشورها هم دیگه فرق میکنه، بازی‌هاشون هم دیگه فرق میکنه. آخه استراتژی ما داریم مثلا مگه؟ ببین در مورد حداقل این اکوسیستم داشتیم، ساختیم، قبوله، ولی استراتژی داشتیم. این هم راستی بهت بگم، مثلا تو راجع به این موضوع صحبت کردی که مثلا اروپایی‌ها همه اینا اومدن و اینا، من راستش بخوای همین میخوام بگم، من بودیم فقط یه سعید رحمانی اومد، میدونی، فقط یه سراوا اومد، دعوت کردیم، منتظر بودیم تا بیان. آره. و دقیقاً 2 سال طول کشید تا شرایط فراهم بشه که اونا آماده بشن که یواش یواش فکر کنن که بیان. طرفم گفت من اگه بیام همه چیزو پاره میکنم. اینا همه وایسادن، تموم شد. یعنی اونا از همون موقع تصمیم گرفتن که نمیان، وایسیم ببینیم چی میشه. مثلا کلا ما که سرمایه گذاری کنیم تلفنش رو دیگه برنامه داشتن. واقعا جدی دارم، یعنی اصلا شوخی نمیکنم که جوک بدم و بگم تلفن رو بردم یه زنگ زدی جلسه برد بود نمیومد، یه پولی بهت دادم، یعنی اون دیگه هم ولم کن برای اینکه یه جریمه بدتری ممکنه بشم، یعنی چیز داره و حقم داشت، یعنی من چیز نمیکنم. خیلی باید های ریسک باشی، مثلا بری توی زیمبابوه که مثلا تورم عجیبی داره همه اینا اینوست بکنی. حالا فکر کن یه زیمبابوه باشه که کره شمالی هم هست، این تلفیق دو تا چیزه که هم انظر امنیتی مشکل داره، هم تو به خود زیرساخت حقوقی امنیتی اونجا خیلی اعتماد نداری، هنوز به سیستم اقتصادیش اعتماد نداری. بعد یکی میگه بیا اینجا من یه بیزنس خیلی خوبی براتم. خب واقعا کار سختیه پیش کردنش، قبول دارم. این چالش الان من چیه که دارم این صحبت رو میکنم و اینا رو هی میگم به خاطر اینکه من موقعی که اومدم ایران خیلی مسیج میگیرم که آقا ما یه 2 دقیقه با شما صحبت کنیم راجع به این استارتاپ ایده، و همه پر ایده و همه ایده ها رو همونجا میخونی اینجوریه که اوه ایده خوبه، ولی من الان سوالم چه باید کرد؟ الان این همه آدم ایده دارن و کارام ایده ها مشتیه و حالا میتونی باید، ولی اصلا هم جواب همه نه نکنین. ایده هم خیلی خوب نیستش، یعنی این توی سخت افزار دارم میگم، تو قسمت نرم افزار احتمالاً ببین همون اون اکوسیستم باعث شد که فکر آدم‌ها و اون سیستم بلوغ پیدا کنه. سیستم سخت افزار خیلی ضعیف هنوز، واقعا میگم. یعنی اکثر پیچایی که میشنوم اینه که میخوام یه ساعت درست بکنم از شیائومی بهتر، از شیائومی ارزان‌تر، یا از اپل واچ بهتر، از شیائومی ارزان‌تر. میگم اگه میشد که یعنی ممنونم از این توصیه‌ای که کردیم. مثلا نه شناخت دارن نسبت به تکنولوژی، نه به ساپلای چین، نه به اینکه مارکت چجوریه، نه به فایننس وسطش، هیچی نمیدونن. مثالش ایوی دیگه، این ماشین الکتریک ویکل که الان داستانش اینه که کلی پروتوتایپ ماشین از کدام اینوستمنت داره میره سمتش. همه فکر می‌کنن نکته قضیه ساخت ماشین الکترونیکی، در صورتی که ساخت ماشین الکترونیکی خیلی راحته. 4 تا آرمیچر ببند به لاستیک. و هم دارن پروتوتایپ درست میکنن، یه دونه درست میکنن، هم دارن فاند ریز میکنن، ولی هیچکی نمیتونه این کارو بکنه به خاطر اینکه اسکار بازی دیستریبیوشن و پروداکشنه. مثلا نمیتونی به تعداد اونو بسازی. پروتوتایپ راحت بسازیش، ازش به تعداد نمیتونی بسازی.
دقیقاً خیلی مثال خوبی زدی و تو ایران خب خیلی بده دیگه این قضیه و نه فقط این، هر دانشجویی که از ایران میاد بیرون کلا که هممون، یعنی منظورم ایران و غیر ایران نیست، کلا همه بی سوادن. دانشجویی که میاد بیرون خیلی تو اینداستری هنوز سواد خاصی نداره، ولی تو نرم افزار چیزی که میبینی اینه که حداقل خیلی خوب میتونه با استک اوورفلو خودش سریع به اینداستری برسونه. تو تفاوتی بین کد کامرشال و غیر کامرشال دیگه نداری دیگه. کد دیگه، کد آکادمیک و کد آپ کامرشال نداری که. ولی توی سخت افزار اینجوری نیست. توی سخت افزار اون آی سی که به تو تولید سال 1980 موتورولا بوده توی دانشگاه به درس دادن نیست الان اصلا. بعد میره توی اینترنت یه چیزی رو گوگل میکنه که اون قطعه تحریمیه، تو اصلا نمیتونی اون قطعه استفاده بکنی. یکی دیگر میاره که اون اصلا تو ایران قابل تولید نیست، اصلا یعنی نمیدونن دارن چیکار. به همین خاطر از بارها شده من حتی، یعنی اون ایده پردازی ضعیفه، بارها شده که من محصولی رو دیدم که به MVP رسیده و MVP فیزبل نبوده. از اینجا به بعد میگم این آی سی که استفاده کرده، این چینی که برای تولیدش خواسته، این همه اینا بازنده است و نمیتونی. خیلی من شده MVP دیدم که نتونسته به تولید برسونتش. به همین خاطر خیلی علاقه‌مندم تا جایی که میشه قبل از اینکه این فیتس یا حالا چیز به وجود بیاد و این به سمت MVP بره، من بتونم حالا بچه‌ها یا کسایی که میشناسم تاثیرگذار باشن تو طرف، یا از این آی سی استفاده نکن یا آی سی دی. کاری هم ندارم، نه سهم میخوام نه هیچی، فقط این آی سی استفاده نکن، واسه خودت میگم. این یه داستانه. یه داستان دیگه هم که این یه ذره شاید ایرانیزه تر باشه، ولی خب من میدونم تو آمریکا هم خیلی این حالت وجود داره. اونم نتورک. یعنی به آمریکا هم دقیقاً همین حالتو داره. من با اینکه ایرانو میخوام بعدش بگم، آمریکا رو بگم. ببین آرزوی هر پدر مادر آمریکاییه که بچه‌شون بره MBA هاروارد بخونه، نه به خاطر اینکه اون استاد دانشگاهی هم میاد یه جعبه میاره باز میکنه نورانی علم و دانش، نه احتمالاً رئیس جمهور بعدی آمریکا بغل دستیته، 10 تا سناتور میشناسی از این به بعد. نتورک خیلی مهمه تو آمریکا، همه جا فکر می‌کنم مهم باشه و تو ایران هم خیلی مهمه. یعنی بچه‌های کارآفرین خیلی تمرکز میکنن روی اینکه پرسونال گروث که اگه اسمشو میذارن میگن من اسکیل میخوام، من جاوا بلدم، حالا میخوام برم اینو یاد بگیرم. حالا یه چیزی میونه کلمات بگم، این داستان نتورکی که میگم مدرسه، مثلا من یادم من بچه که بودم مامانم میگفتش که برو با این بچه باهوش دوست شو، این فردا میشه وکیل، این میشه این. بعد الان اینجوریه که ما هیچ کدوم اینا که نیستن ایران، که من الکی رو برای فرستادی رفتم با اینا. این نتورک خوبی تو آمریکا دارم من. آره. نه همه پخش شد، این انگار تو ایران یه بمب خورد هممون پخش شدیم. من همه دوستام که سرشون به تنشون میارزه، همه این ور اونور دنیا هم پخشیم. خب این چه فایده اون نتورکه؟ میدونی باید تلفن بزنین جابجا شیم. نتورکش مناسبه البته ها، ولی کلا منظورم اینه که یعنی در این که خیلی وقتا نتورکی که حاکم میشه به یه سیستم، نتورک لزوماً بهترین های اون سیستم نیست. اصلا قبول دارم تو ایران اینجوریه، تو کشور دیگه هم همین حالت داره. یعنی لزوماً بهترین شاگرد، باهوشترین آدما نمیرن هاروارد ام بی ای بخونن، باهوشترینا رئیس جمهور نمیشن لزوماً تو آمریکا. اصلا میدونیم که کلا باهوشا انگار به سمت پالیتیکس نمیرن. حالا میگم حتی شاید راشون نمیدن. هم میتونه اون باشه، ولی کلا من یه مقاله هم داشتم میخونم یا تو همین موضوع روانشناسی این آدمای این تیپی بود. کلا کاراکتر آنترپرنور شاید نره سمت مدیریت بقیه، کارهای کلان، از بیرون تصمیم گرفتن، میدونی، یعنی یه تیپ آدم خاصی ان که دنبال این قضیه. البته داریم شیفت رو یکم میبینیم یواش یواش. سنشونه فکر میکنم، یعنی سنشون که میره بالا میرن به این سمت. نه شاید بیل گیتس الان تقریبا حالا آره، ولی با یه اپروچای دیگه، یعنی فکر نکنم مستقیم به رئیس جمهور، مثلا کار ایلان ماسک میره توییتر رو میخره، اینجوری من ایمپکت میکنم، من اینجوری رئیس جمهور بعدی رو براتون انتخاب میکنم. فقط 8 سال نیستم، من 30 سال قراره رئیس. من 30 سال هستم، گنده ترم، فقط آمریکا رو ایمپکت نمیکنم، شما همتون ایمپکت میکنن. خلاصه تو ایران هم خیلی این حالت داره. تو اگه بخوای مثلا توی سیستم پرداخت ایران بری، من خیلیشون هم میشناسم، سلام، واقعا یه مافیاه توی ایران. بانکینگ مافیا، تلکام مافیا. و مافیا یعنی چی؟ مثلا من یادم اون موقع که آره میدونم، ولی مثلا میخوام، یعنی کاری میکنن، یعنی مثلا من یادم اون موقع که ما ریحونو داشتیم و خب ریحون
چون پوزیشن جذابی بود برای خیلی از این پیمنت سیستم‌ها دیگه، به خاطر اینکه چیزت بالا بود، گردش مالیت بالا بود، هی پول هی حساب می اومد و اون موقع یادم آسان پرداخت اومد پیش ما و صحبت کرد. اون موقع می‌خواستن مثلا کلابشون رو راه بندازن. اون موقع هنوز این اسما اینجوری نبود که الان دیگه ماشاءالله. شاید الان میفهمم چی میگی الان موافقم، چون تلویزیون در مثلا پیام بازرگانی برنامه میسازه اصلا نتفلیکس درست کرد. یا مثلا یادمه که این بچه‌های که اومد می‌خواستن خیلی هوماپی بود، خیلی از اینا داشتیم ما که همه می‌خواستن این کارو کنن ولی آخرش افتاد ندادن. همین میخوام ببینم واقعا این تعریف درستیه که راشونتون برای خب کانکشنت که باید خوب می بود دیگه. یعنی منم مثلا همین حرفی که تو داری میزنی با بحث مافیا و دوباره دنبال مقصر نمیگردم، چون ولی مثلا من کیس رو نگاه میکنم مثلا خب ما پروداکتمون سوپریر تر بود، تیممون سوپریر تر بود، یعنی واقعا هم دیدم هم از اون ور شنیدم از این ور شنیدم، بچهای خود اون ور داشتن تو تیم ما. آخرش فقط شاید اونا نتورکشون به قول تو بهتر بود، به یه جایی بهترتری وصل بودن. یعنی اون زمانی که هنوز بچه‌های این یکی اکوسیستم منتظر بودن که غربیا بیان، اینا نتورکشون رو بردن یه سمت دیگه. یعنی اون 2 سالی که معلوم بود چه اتفاقی داره میفته، اونا زودتر پیش بینی کردن که ولش کن بریم یه سمت دیگه. ما از همون موقع هم یه جورایی مثلا پروژه ملی محسوب می‌شدیم، مثلا سراوایی‌ها که مثلا ریحون بودن و دیجی کالا اینا بودن پروژه ملی بودن، اونا یه مقداری مثلا آلمانیا ما میگفتیم بهشون، میدونی از آلمان پیوت کردن رفتن به سمت کشور دیگه. حالا نمیدونم میشه گفت نه، ولی آره من فکر میکنم شدن باید بشه گفت، چرا نمیشه گفت. یعنی من فکر نکنم چیز سیکرتیوی اصلا تو این بازی‌ها باشه، یعنی من که چیزی ندارم ولی سمارت بود کارشون. یعنی و اینکه پروداکتشون بهتر بود، نمیدونم تبلیغاتشون اصلا این نبود، دقیقاً اون استراتژیک اون اتفاقی افتاد از آلمانی پیوت کردن به سمت سرمایه‌گذاری کشور دیگه، اون چیزشون رو نگه داشتن. توی سیستم پیمنت، توی سیستم تلکام، همه اینا رو که باز ببینیم توی ایران پول بیشتری داره جابجا میشه به نسبت خیلی از اکوسیستم‌های دیگه. واقعا نمیدونم کپ این یکی مارکت احتمالاً خیلی بزرگتر از این. اسنپ هم همینطوریه، فکر کنم همچنان از اوبر توی یک کشور گنده ترینه. یعنی اگه بخوای اوبر رو حساب بکنی توی یک کشور گنده ترینه، چون ما کانسپت خطی هم قبل داشتیم، یعنی این یعنی این کالچرش بود. یعنی من فکر کنم ایران خیلی گنده است، ماشین خصوصی که حاضر باشه ماشینشو بذاره برای سرویس. فکر کنم واسه همین مثلا نمیدونم به آی پی او یا پابلیک شدن نگاه میکنی، یعنی اینجوری که ما داریم عشق میکنیم دیگه، خود شخصی نشستیم آی پی او میخوام چیکار کنم. آی پی او شدن بعضی از این شرکت ها هم داستانیه برای خودش. فکر نمی‌کنم هیچکدومشون مالا خیلی تراز مثبت چیزی داشته باشن. اصلا کلا ذات این بیزنس‌ها این نیست که بخوان تراز مثبت نشون بدن و توی بورس احتمال داره که تپسی خب داره زورشو میزنه دیگه. آخه فولاد برو بزن ببین، یعنی اون پولو بذار تو فولاد ببین چقدر بیشتر در میاری. و یه نکته‌ای داره، به دلار زنده ای. الان فراسو پابلیک همچنان، یعنی منظورم پرایوت همچنان. میگم تو در نظر داشته باش من و تو الان می‌خوایم بریم سهام بخریم، همه اینا اومدن توی آی پی او شدن اومدن. من بهت پیشنهاد میکنم فولاد بخر، برای اگه دلار بالا پایین شد فولاد به تورم به دلار زنده میمونه، اسنپ عقب میمونه. مشکل سرویس تو ایران همینه. باز میگم یعنی برو پروداکت، یعنی برو یه سهام یه شرکتی رو بخر که پروداکت تنجبل داره. البته الان که دنیا کلا تمام این گروت استاکا و تک استاکا داره میریزه، اصلا الان دور زمان خوبی نیست. تو تورم به دلار داری، یعنی دلار هم به طلا عقبه. میگن بیت کوین داره میره، بیت کوین نرفته بالا، دلار داره میره پایین. و خب آره اونایی که سافت تک دارن همشون وقتی دلار به طلا عقب بیفته عقب میافتن دیگه، ولی تویوتا ماشینشو گرون میکنه. خب الان این بحث اولی که شروع کردیم با هم دیگه، من میخوام ببینم اصلا فرض رو بر این بذاریم که سهیل علوی برگشته ایران مثلا. خوشحالم که من این کار نمی‌کنم مثلا. نمیدونی؟ آره نمیدونم. آفرین. فرقش اینه که امروز یه نتورک اضافه تر شده، منم میشناسی. آره نه کاملا شاید یه زمانی بیای و شاید یه کار دیگه عاشق اینجا. البته من که عاشق اینجا، البته یه چند تا مورد غیر قابل بازگشت داره ایران، امیدوارم اینا حل بشه. یکی این هوا است، واقعا این افتضاست. یعنی دیگه ما دیگه عادت کردیم، شما دیگه میبینم راجعش خیلی حرف نمیزنین، یعنی کسی که تو ایران خیلی راجعش حرف نمیزنه. امروز خیلی حالم بچه تو هوا تمیز بود، خیلی سختم بود. و واقعا این هوا واقعا خب
چه کاریه، من میمیرم چند وقت دیگه. جدی جدی جدی، جز اینکه پروداکتیویتی مغزم اصلا کار نمیکنه. و ترافیکش، فرهنگش، نیویورک فکر نمی‌کنم خیلی ترافیک کمتری. آره ولی خب حداقل سیستم چیز، یعنی نمیمونی تو ترافیک به خاطر زمانت، با سابوی و اینا میری، میدونی اینجا گیر میکنی، اینجا نمیتونی برسی به جایی که میخوای بری، اونجا باز کارت راه میفته. و یه سری مشکلات این تیپی از نظر زندگی داره، ولی حالا به قول خودت حالا مثلا دیگه تهران رو باید فراموش کرد. ولی خب الان این حرفایی که داریم میزنی، یه چند تا مورد دیگه هم داره راستشو بخوای. مثلا منی که الان دیگه عادت کردم به چیزایی مثل همین داستان آی سی و اینا دیگه، من دیگه حوصله درگیری با این چیزا ندارم. ممکنه اپورتونتی باشه ولی تو وقتی میخوای کاتینگ اج باشی، من بدم نمیاد کاتینگ اج باشم. یعنی من دنبال خیلی نیستم که با شرایط محدود الانم ببینم چی کار میتونم بکنم which is really good. خب ولی من اتفاقا دوست دارم ببینم الان 2022 ایم سرش چی کارا میشه کرد. یعنی اگر به واسطه ای آی و این میشه این کارو کرد، بریم این کارا رو بکنیم. یعنی من خیلی دنبال بیزینس زدم به معنای اینکه بریم کار کنیم پول دراریم نیستم. من اکسایتدم راجع به تکنولوژی، دوست دارم ببینم تشییع الان بریم چیکار کنیم. من همونی هم که آخرین سافر آپدیت همین الانو باید برم آپدیت رو بزنم بیاد کاش کار کنم، با آپدیت 2 هفته پیش کار نمیکنم، بتا ورژن دانلود میکنه. آره من همونی هم که باید برم کتاب آخرین پرینتش رو بگیرم، من اونم تیپ من اونه. من اونم که باید برم آخرین چه میدونم میکروفون رو باید بگیرم، برام مهم نیست که با اینکه حتی فرقش هم شاید یکم باشه. واسه همین تیپ شخصیتی می همچین چیزیه. ایرانو اینجوری رو دوست ندارم و به خاطر همین مثلا میخوام یه کاری بکنم، میخوام یه گلدونی درست بکنم، یه تو خونم میخوام درست کنم، سریع دوست دارم از آمازون همه اینا اویلیبل من باشه، یکی بزنم اوردر بیاد. حالا تا من برم، یعنی من خودم رو الان دوست دارم در شرایطی قرار بدم که بهترین جای حالت هیومانیتیه. میدونی خیلی ذهنیتم ذهنیت سروایول مود بیزینس نیست، چون من دنبال بیزنس کردن به معنی پول در آوردن نیستم. من بیزنس رو به عنوان یه وسیله میبینم برای کاری که میخوام بکنم. یعنی اگه کاتینگ اج میخوای باشی، کاری که ایلان ماسک داره میکنه دیگه، من باب مثال، یاری که عاشق بیزنس زدن که نیست، یارو دوست داره بره مارس مثلا، ولی فهمیده که برای اینکه به اون هدف برسی باید شرکت بزنی، شرکت هم باید چیز باشه، سودده باشه. مارک زاکربرگ هم همین حرفو زد، میدونی، یعنی اونم اینطوری بود که آقا کمپانی بهترین وسیله است برای که یه سری آدم بتونن کنارم جمع بشن روی چیزی کار بکنن. یعنی اگه چیزی مثل غیر کمپانی باشه، نه موزیک میتونی بسازی، هیچ کاری نمیتونی بکنی. به عنوان پروژه یه هفته 2 هفته حال بکنیم دور هم میتونی کاری بکنی ولی اگه واقعا بخوای یه سری آدما رو 10 سال فوکس نگهداری کنار هم بشینن روی مشکلی کار بکنن، تنها راهش اینه که کمپانی بزنی. و اتفاقا کلمه کمپانی خیلی، اصلا کلمه کمپانی معنی انگلیسیش هم دور هم بودنه، معنیش کامپنیته، میدونیم اینه معنیش پول در آوردن به عنوان اینه که اتفاقا خب چجوری میتونی آدم رو کنار نگه 10 سال روی مشکل کار کنه، خب هم دیگه پول باید بگیریم دیگه، میدونی. یعنی کلمه‌ای بود که من اینجوریام که پس کمپانی زدن هم وسیله‌ایه برای اینکه به یه کاری که میخوای بکنی برسی، بتونیم دور هم بشینیم، نه اینکه کمپانی بزنم، شرکت بزنم، پول درارم. میدونی وسیله است، یه ویکله، یه مثل وگرنه رستوران میزدم. آفرین، که خیلی هم راحت‌تر و مشی‌تره. در مورد میگم یه ذره هدف از این کارت اینه که خوشحال باشیم، نه یا نه مثلا کلا فقط میخوای کار، این در مورد کار داری صحبت میکنی یا نه اصلا فکر میکنی این کار وسیله باز برای هپینس هم؟ اینجاشو نفهمیدم چرا. ببین نه کلا تو یه سری کار میخوای بکنی دیگه. چرا؟ این دیگه سوال خیلی فلسفیه. چیکار کنیم دیگه؟ بشینیم همینجوری دورم حال میده؟ نه آره کلمه هپینس داری کار ولی حال میده. آره مثلا من این سوال خیلی چیز برام نبوده، یعنی مثلا آره شاید یه سری آدم نشستن، چون بدون کارآفرینا یه جایی یه روزی تو زندگیشون همیشه میپرسن که آمدنم بهره چه بود. حالا ممکنه سن من تو نباشه، آره یه جایی یهو میرسه میگم من چرا تمام زندگیمو گذاشتم میگم کار کردم. آخه من تصمیممو با خودم گرفتم راستشو بخوای. ببین مثلا من بچه که کوچولو که بودم یه چند تا قرارداد با خودم بستم. یکی این که اگر بچگی بزرگ شدی یعنی بزرگ شدی و موفق نشدی و نمیدونم اتفاقی افتاد اینا، به دلت برای خودت نمیسوزه. یکی از قانونهای زندگی اینه، دلم برای خودم نمیسوزه، کسی مقصر نمیدونم و از اینکه اتفاق نیفتاد ناراحت نمیشم. میدونی که هی میکنی نمیشه انقدر میکنی تا بشه. بعد یه قانون دیگه که دارم برای خودم اینه که خب این داستانی که دنیا چیه و ما برای چی تو این دنیا هستیم و من برای چی اومدم و اینا رو خدا رو شکر کالا به واسطه این برایان کاکس و نمیدونم تمام این کسایی که خیلی استوری تلرای خوبن راجع به دنیا صحبت میکنن با این انیمیشنا که ما به کجا اومدیم و اینا، برای من به
به شوری از اینکه علم تا الان راجع به دنیا چی میگه رسیدم. این که آقا مثلا از این زمان بیگ بنگ تا 13 بیلیون الان به کجا داریم میریم و یه آندرستندینگ خوبی من الان رسیدم که تو موقعی که تو مدرسه بودیم ما نفهمیدیم اینا رو، ولی الان مثلا من فهمیدم که تکامل و نمیدونم الان اون و اصلا سر تکامل هم داریم بیزنس رو انجام میدیم. یعنی واسه همین خیلی آن بایس دارم بهش نگاه میکنم کدوم راه میشه، مثلا کاری ندارم راه درسته غلط خوبه بده، یه روش اینه دست سوم در بیاد، یه روش اینه که یه آفرین. من الان در این بحث دارم واسه همین هیبت میگم بابا من فقط انسان. آره دارم بهت میگم من قور نمیزنم، فقط دارم بررسی میکنم که آقا چیکار کنیم دفعه بعدی بشه، ابزرو بکنم و اینا. واسه همین چون فهمیدم که تکامل و هنوزم جوابی ما به اون شکل برای این نداریم که حالا این داستانا چی هست و همچنان هم دارم مطالعه میکنم، ولی چون میدونم جواب خیلی احتمالاً اونطوری نخواهد بود دیگه بهش اونجوری فکر نمی‌کنم که برم تو فلسفه برم تو لوپش گیر کنم. اینجوری که آقا جوابش معلوم نیست، فعلا میدونی که تکامل برای اینکه زندگی هم بکنی چیزی به اسم خدا و اینا هم نیاز نداره، علمم ثابت کرده، اینم میتونی بری. خیلی چیزا باحال و قابل درکم برام هست، یعنی اینجوری نیست که بگم اوه این خیلی معلوم نیست یعنی چی و اینا. و اینجوری هم که هر از گاهی که میافتم تو اون لوپه سعی میکنم زود بیام بیرون ازش، چون میدونم اگه گیر بکنم خیلی قرار نیست به یه جایی برسم که یهو روشن شم. میدونم که آخرش دوباره به همین نتیجه‌ای که تو الان 100 برسم میرسم. واسه همین سعی میکنم تو لوپش گیر نکنم. کاملا قبولم لوپ داره، ولی اون جایی که من تصمیم گرفتم برگردم ایران بعد منم با خودم یه قراردادی می‌بستم، ولی نمی‌دونستم چه جوری و مثلا چی کار بکنم. یعنی مثلا اونجا کار بکنم، ادامه تحصیل بدم، من دانشمند بشم، دانشگاه درس بدم یا هر چیز دیگه ای، یا برگردم ایران یا مثلا برم یک کشور دیگه مثلا قزاقستان زندگی کنم، یعنی باز باشم. یه سری برای حالا من روش‌های دیگه بهش رسیدم، ولی فکر می‌کنم چون اینجا یه ذره بیزنسی تره، آدمایی مثل نسیم طالب و بن شهر و اینا میان همین هپینس رو تعریف میکنن، چون من تنها چیزی که واسم مهم بود که خوشحال باشم. یعنی مهمم نیست نه بعد نه قبل چند سال خوشحال باشم، یعنی تصمیم بگیرم که باش خوشحال باشم. بعد بن شهر خیلی قشنگ چیز میکنه اینو که مثل خوشحالی رو مثل سیاه‌چال در نظر گرفت که من نمیتونم اینو تعریف بکنم، ولی میتونم عواملی که باهاش در ارتباطن رو بسنجم. شروع کردن تحقیق کردن در موردی که چه فاکتورهای کوریلیشن داره با هپینس. بالاترین فاکتوری که بیشترین کوریلیشن رو داره با هپینس مدت زمان مفیدی که با عزیزانت بگذرونی. The amount of quality time spent with your loved ones. فاکتور دوم یک دلیلی برای اینکه صبح بیدار بشی، ایکیگای داشته باشی در واقع. رو این من نمیگم این پس این دو تا این به اضافه این پس من همه باید برن ایران زندگی کنن، منظورم این نیست. واسه من چیزی که پیش اومد این که اوکی من باید با اکثر دوستام ایرانیان، اونجا هم حتی بودن دوستان ایرانی بودن، اینجا هم دوستای بیشتری دارم تو ایران، عزیزانی دارم تو ایران که اونا رو خیلی دوست دارم مدتی که هستن پیششون باشم. برای من ایران بود فاکتور یک. و دومیش هم اینه که اوکی پس من یه دلیلی باید داشته باشه که صبح بیدار بشم. حالا یکی کشاورزه، صبح پا میشه میره حالا با آب میده، من برم کاری که دوست دارم و انجام بدم. اون کاری که دوست دارم تکه و اینجاش سخت شد. تکی که من دوست دارم اصلا تو ایران زیر ساختش نیست. یعنی من مثلا فکر کنم کشاورزی دوست داشته باشم و خوشسالی هست توی کشوری. تصمیم گرفتم اوکی برای اینکه اتفاق بیفته من که واقعا مهم نیست به چه نتیجه برسم، من فقط میخوام خوشحال باشم. پس من به جای اینکه تو 4 سال به نتیجه برسم بیام یه پلنی بچینم، یه معماری بزرگتری بچینم و سعی کنم خودم یه قسمت کوچیکی باشم که یه اتفاق بزرگتری بیفته و واقعا یه اکوسیستم کشاورزی تو ایران که خوشسالی شده راه بندازم. واسه همین من نیومدم ایران. من خیلی دوستام اومدن ایران و دیدم بابا طول میکشه، این اساسا هیچ آماده نیست تو ایران. واسه من خیلی سخت نبود برای اینکه من میدونستم قرار نیست نتیجه به زودی بگیرم. اول میرم اینو راه میندازم، بعد اینو راه میندازم، خودم باید یه ذره یاد بگیرم، بعد این یکی رو راه میندازم، بعد این راه بیفته، بعد این میدونی چی میگم، یه پلنت بلند مدتی. دیدی امتحانایی که استادت بد بود، سخت بود، درس به هر چیز دیگه ای، آدم پرفورم بهتر میکرد.
امتحانایی که فکر می‌کردی خیلی آسونه و اینا میگفتی میری سری که آقا من باید برم 20 بگیرم، بعد میرفتیم اینجا وای این یه دونه سوال بلد نیستم، این شرایط آماده نیست واسه اینکه من بخوام الان این درس 20 بگیرم، بعد به هم میریختم. یعنی چه مثلا این امتحان آسونی نمیدونستم و می‌دونستم یه پلن مثلا 20 خورده بعد احتمالاً 25 سال طول بکشه تا به اون نتیجه‌ای که می‌خوام یه ذره‌شو برسم. مثلا خیلی با آرامش اومدم و دارم با آرامش اومدم. من 10 سال اول کار کردم تا بعد این استارتاپ استودیو راه انداختیم. فکر میکنم این استارتاپ استودیو هم برای اینکه بخواد راه بیفته 10 سال بعد طول بکشه تا به اون چیزی که میخواد برسه. اگه خیلی پوشش بکنم احتمالاً فیل میکنه. 2 سال طول کشیده تا فقط سبد کالایی آماده بشه، شهریور امسال تازه بخوایم لانچش بکنیم. اولیشو مطمئنم فیل های عجیبی هم قراره بکنیم و آمادگیشو دارم. خلاصه به عنوان یعنی آدمی هم که من کار، حالا به قول خیلی میگم کارآفرین آدمو به دنیا میان دیگه، منم کارآفرین به دنیا اومدم، یکم کشاورزه، یکم نقاشه. و من کلمه کارآفرین خیلی دوست ندارم، یعنی انترپرنور کلمه‌شو دوست دارم، اما کارآفرین فارسیش غلطه، چون میفهمم چی میگی. ارزش آفرینی گفتن بهش، یعنی اومدن کارش کردن، شاید کلمه بهتری باشه. ولی کارآفرینی انگار تو قراره شغل ایجاد کنی، یه سری بیان کار کنن که انترپرنور هم میکنه این کارو دیگه. این ساید افکتش خیلی ایرانیزه شده شه که آقا کارآفرین یعنی این انترپرنور چه فایده‌ای داره، یه سری آدم دیگه رو شغل خود کار مهم نیست انگار، یعنی پروداکت مهمه، یعنی یا اون مثلا دنیا رو نه یه مثلا 1000 نفر ازش نون میخورن، این میشه کارآفرین. آره این کلمه این اصلا یکم کالچر ایرانی، یکم فاز اصلا اسکیل ما فکر نمی کنیم، همین که چند نفر زندگیمون بگذره و روزی بیاد و میدونی همش کلمه‌اش خیلی چیزیه، خیلی پایین رو نگاه میکنیم، میدونی مردمی تره تا، یعنی اگه کپیتالیسم اصلا آره بسیار سوسیالیستی، حتی والا نزدیک به کمونیستی میگه، یعنی ورژن اسلامی میشه. آره. بنیاد مستضعفین چیز داریم و حالی کالچری بهترین کالچر دنیا نیست. کاش من یک خانوادی دانمارکی داشتم، رفیقام همه نروژی بودن و اون خیلی کالچرهای خوبی دارن. حالا همین ببین مثلا من خودم دو به شکم، ولی راجع به اینا این ببین مثلا این داستان ایران، خب من الان اولین باره که برگشتم ایران و خیلی داره بهم حال میده، به خاطر اینکه توریستی اومدی. آفرین، توریستی اومدی و کارت هم داری. یعنی نکتهش ببین تو، من قبلا که میخواستم بیام ایران، اولا که ایران اومدن برای بچه‌ای که ایران زندگی میکنن هزینه سنگینی، یعنی تو اجارت رو همچنان داری، هزینه‌های زندگی تو داری، چند هزار دلار پول بلیط و فلان، آره سابسکریپشن موبایلت هست و سرویسات هم هست و معمولا هم سرویس‌ها اینجوری راحت پاز نمیتونی بکنی، بیارو اینجوری چی جیم تو میخوای بذاری فریز 2 ماه بری، پول جیم رو باید بدی، میدونی پولای همینا رو باید بدی و باید بیای اینجا اونجا کارم نمیتونی بکنی، سر کارم نباید بری، یعنی به قول فقط باید تفریحی بیای. و قبلا هم مثلا ایر بی ام بی و اینا هم نبود، میدونی. الان این بار که من اومدم ایران و برای اولین بار این اتفاق افتاد، مثلا من از موقعی که رفتم تا حالا 4-5 بار اومدم ایران، بیشتر هر بارم اومدم واقعا زیاد موندم. این بار اولین باری که من تونستم هزینه‌های اونورم رو کات کنم، یعنی خونه‌مو اجاره دادم، ایر بی ام بی کردم و خودم اینجا کارم هم دارم میکنم، یعنی نیومدم بگم من نه تنها هزینه‌ام بالا، حالا 2 هفته‌ام کار نمیکنم، دارم زوممو میرم، دارم ریموت دارم کارمو میکنم و با ایران فقط با سطحش کار دارم، یعنی با اداره امور مالیات و تامین اجتماعیش کار ندارم، پولم هم داره دلار میاد و خیلی داره حال میده بهم، یعنی اینجوری هم که اعصاب خوردیشو ندارم و سطحش هم دارم، با سطحش دارم حال میکنم و خیلی جالبی که گفتی. الان توی 2 تا فاکتوری که گفتم، اون موقع که من داشتم فکر می‌کردم این 2 تا فاکتور رو داشتم سعی می‌کردم واسه خودم بچینم، اصلا نبود تکنولوژیش که بخوایم کار کنیم که آره برای جواب 1 میتونم ایران باشم، برای جواب 2 میتونم تو خارج کار کنم در عین حال. من میتونم زوم بکنم، میتونم الان من کیسم بهترین حالته، یعنی باید بمونم این خیلی سنوری جای و تکنولوژی ها چقدر اصلا این پیرمردا زمانه عوض شده. آخه شده ببین، به خاطر قبلا تا قبل کرونا واقعا نمیتونه این اتفاق بیفته. این تا قبل کرونا اگه تو یاد باشه تو فیس تایم می‌خواستی بکنی بود ولی نبودی. الان یادآوریت میکنم که نبود. تو بود آره، ولی
کالچر دامیننت کورپوریشن نبود. هم کالچرش نبود، همین که یه اتفاق نباید بیفته، چند تا اتفاق باید بیفته. ببین اول از همه اینو بگم که تو مخاطب با دوستات خارج ایران صحبت بکنی، اینترنتت هم خوب بود، فیس تایمت قطع و وصل میشد. الو صدا میاد، واتساپ صدا میاد. الان یادت رفته اولی تا یه سال پیش 2 سال پیش تو فیس تایم میکردی قطع و وصل میشد. الان تو زوم میری 60 نفر تو زوم آخ نمیگه، میدونی؟ و مموریش عوض فیلتر میذاری اینا میذاری، کارهای عجیب غریب داری میکنی اصلا. این یکی. و ایر بی ام بی هم نبود. ببین مثلا من قبل از که بیام اینجا رفتم مکزیک، تو قبلا می‌خواستی بری یه جایی بعد می‌رفتی هتل، الان میری خونه یکی دیگه اجاره می‌کنی، خونه خودت هم اجاره میدی. بعد تو حالا ایر بی ام بی رو کامباین کن با زوم، کامباین کن با تمام این ویج پوینت و تمام اتفاقاتی که افتاده، خیلی چند تا اتفاق با هم افتاده. بعد طولا رو تو نگاه کن، تو قبلا با فایل اکسل ایمیل می‌کردی، میدونی الان همه چی کلابریشنی، لاگین می‌کنی last change made 2 hours ago، نمیدونم موضوع همدیگه رو می‌بینی، پوینتر همدیگه رو می‌بینی، کار کرده رو داری همه رو می‌بینی، اصلا خیلی ایمیل وانه می‌کنی. یعنی 7 8 10 تا اتفاق افتاده. فتوشاپ قبلا یه UI می‌خواست دیزاین کنه، بعد پی اس سی سیو می‌کرد، اتچ می‌کرد، الان میره همونجا فیگما داری می‌بینی. خیلی اتفاق 3 نفر با هم می‌بینی. آره همه با هم می‌بینیم. کجا رو میگی اینجا؟ آره مثلا دیروزش هم محسن مثلا داشتیم در هیچ موضوعی صحبت می‌کردیم، مثلا اسکرینو شیر کرده بودم، محسن دوری خط می‌کشید، گفتم عجب چیز خفنی بود. برای ما که خیلی عادی شد چون هر روز داریم این کارو می‌کنیم، ولی یه دقیقه پاتو یعنی مثلا من به 15 سال پیش فکر کنیم، مثلا من خواهرم پزشکه، دیدم با لپتاپ، اونم الان ایرانه، دیدم با لپتاپش ریموت وصل شده به لپتاپ اون استرالیا زندگی میکنه، وصل شده به لپتاپ اونجا و اینا، این سافتورهای یو آی در و داغون قدیمی و اینا. بعد با هم دیگه داشتن بحث می‌کردن اینجوری، گفتم یه دقیقه بیا اینجا دنیای ما رو نگاه کن. گفت این موسی همدیگه رو می‌بینین؟ بعد مثلا جا اینجوری که مثلا با خطکش می‌کشید یا اینو می‌ذاشت اینور درگ می‌کرد، کرکوپرش ریخته بود، می‌دونید؟ و یه مقدار خودمون پامون بزنیم عقب، کرکوپر خودمونم میریزه. و خب دنیای من الان اینه، می‌دونی مثلا من دنیام اینه که ببین الان تو مثلا تمام این تکنولوژیایی که داری تو دنیای تک می‌بینی، ببین مثلا الان اینی که تو مثلا یه چیزی تو این سافت‌ور دیزاین موسای هم دیگه رو می‌بینی، مثلا تو اتوکد همه دارن میکشن اینو موسا هم دیگه رو می‌بینی. مثلا یه کمپانی دیگه اومده میگه آقا من این سرویس اینو میدم، سرویس کلابریشن تول رو میدم، تو به ای پی آی بهت میدم. بعد تو به عنوان یه آنترپرنور، ببین اصلا شاید تمام بحث من تو این کلکلای اینا، چون من دیدم دیگه تو این کلکلا همه فکر می‌کنن خب داداش ایران اینجوریه دیگه، مثلا من بحثم این نیست. من دارم میگم آقا این چیزی که ما جوونا اکسایتد شدیم راجبش، سیلیکون ولی رو دیدیم، فیسبوک رو دیدیم حال کردیم، این سایت‌ها رو دیدیم حال کردیم، این داستانش این بود که هر کی اومد یه قدم گذاشت، یه آجر گذاشت، تو اینجوری که این آجر رو دیدی، من این آجر رو آبی میکنم. بعد تو اینجوری که این آجر آبی رو دیدی، اون آجر قرمز رو دیدی، من این دو تا رو میذارم کنار هم. بعد تو اینجوری که یعنی همه اینجوریه که همه هی رو هم گذاشتن تا این دنیای اینه، میدونی؟ یعنی مثلا من اینطوری که خب یارو اومده مثلا یه تول درست کرده که تو میتونی سافت‌ورها رو همه رو کلابریشن تول کنی، من برم ای پی آی اینو استفاده کنم بیارمش رو اکسل، مثلا از این یارو سرویس پرووایدرم که ویدیو میدم استفاده کنم، وبکم هم بذارم روش، یه تول جدید. بعد تو دور میگی این تول جدیده که اومد من الان این کار، یعنی تو از این که الان تو میتونی سرویس ویدیو داشته باشی و ایناست که ایده استارتاپ که من رفتم برم حالا سفارش آنلاین غذا بزنم، اینجوری که هی یه چیز جدید باحال اومده، دسترسی هم بهش راحت شده با یه ای پی آی، من ای پی آی رو ورمیدارم پلاگ میکنم تو یه چیز دیگه، یه چیز جدیدتر به وجود میاد. میدونی من الان برم رو جاروم وبکم بذارم، چون هم وبکم ای پی آی داره، هم جاروی الکتریسیتیش وایرلس، بذارم روش با موشن ترکینگ بره جارو کنه. بعد تو اینو میبینی من الان برم صنعتی اینو بسازم، بعد دو نفر بعد میاد من رو اینا که میکروفونم بذارم، اسپیکرم بذارم، مثلا اینجوری میشه. یعنی تو ما همش داریم یعنی ما همش از اسکرچ، من باید کارخونه بسازم تو ایران. اون داستان استارتاپی که من دارم صحبت میکنم اصلا قرار نیست تو اینقدر های اند باشی، تو فقط خوبه یه مقداری بدونی چه اتفاقایی افتاده، چه چیزای اویلیبل، چه ای پی آی هست، این ای پی آی رو وصل کنی توی یه چیز دیگه، سریع ام وی پی بسازی، بری تست بگیری، اگه ملت حال کردن که حال کردن، اگه نکنن. یعنی من همین الان من نوشنمو برات واک کنم، من 25 هزار صفحه ایده دارم که کار سختی هم نیست، من فقط طولا رو دارم میرم تو پروداکت نگاه میکنم، میگم اینو اگه وصل کنیم به اون، اینم وصل کنیم به این، اینجوری میشه. میدونی من الان اومدم ایران، تو برج داریم زندگی میکنیم، همه مثلا این شارژا رو میخوام بدن و نمیدونم میخوان، یارو هنوز میرن رو اعلامیه میزنن مثلا توی چه میدونم آسانسور و اینا، اینجوری که خب تو یه سیستم مثلا سی آر ام توری یا درست میکنی برای ساختمون، به همه هم که اینجا هم که ماشاءالله ایران با اس ام اس همه چی، خیلی ایده های باحال میتونی درست کنی، میدونی؟
یه سوال اولا به عنوان یه سخت افزاری tell me about it starting off from the مثلا scratch میخوای شروع بکنی شما نرم افزاری خیلی وضعیتون بهتره سخت افزاری هست تو ایران اینو اولا در تو نظر رفتی داشته خب اون زدی این اولا در نظر داشته باش. تو من یه سوالی اصلا پیش اومد اگر بازی بیزنس و سرمایه گذاری و همین اتفاقات رو حالا بچه ها رو سیبل نمی کردن در واقع اینترفیس نمی کردن خط مقدم نمی فرستن یه مثلا فکر کنید یه شهرکی بود همه این بچه ها رو می ریختن توش اصلا همین بود سیلیکون ولی همین بود سیلیکون ولی اینه که آقا من ساختار بیزنس سرمایه گذاری تو حل کردم برای من کمونیستی فکر کنم آره. همه بیاین تو این شهرک پولتون من میدم شما فقط کار کنید من قرار نبود خوبه که اینا رو یاد گرفتم ولی قرار نبود یاد بگیرم چی کار می‌کردون به نظرت کدوم یه شهرکی که کمونیستی همه پول میده آقا شما در مورد بیزنس فکر نکنید شما فقط پروداکت درست بکنید آخه هم هست دیگه مگه سیلیکون ولی همین نبود یه جورایی تو سام اکستند نمیدونم یا پارک فناوری تو سام اکستند نبود نه موفق نبود پارک فناوری آره ولی ما مشکلمون به خاطر اینه که من اعتماد ندارم یعنی مثلا تو اگه بیای به من بگی سوال داشت تو برو بیزنس رو هندل کن من فاندینگ کنم من به تو اعتماد ندارم اینم هست آره اتفاقی که من فکر کنم تو همین اکوسیستم خودمون افتاد من بزرگترین اشتباه زندگی من این بود که من وکیل نداشتم برای دیلای خودم با شرکت سرمایه‌گذاری خودم چون فکر کردم شرکت سرمایه‌گذاری خودم پارتنرمه دیگه اگه من انقدر سهام دارم من واسه چی خودم از این پروتکت بکنم انگار تو تو پارتنرم باشی من هر دیلی میخوام با تو ببندم با که عملا حتی اینه یعنی الان همه میگن بله همینه ولی خب من مثلا اینطوری فکر نمی‌کردم جای دیگه اینجوری هست فکر نمی‌کردم تو اینتنشن تو پاچه من کردم باشه به خاطر اینکه باز هم یاد گرفتم ببین من اگه بخوام تو پارتنر اپ بکنم مثلا یه کاری با هم بکنیم من اوکی ام که تو 90% داشته باشی من 10% داشته باشم چون ممکنه من 90% داشته باشم تو 10% داشته باشی ولی انقدر رو تو هیوی قضیه که اون 10% منم هیچ چی میشه ولی من واسم تو 90 داشته باشی یه کاری بکنی این 10 ما بشه میدونی ولی من این ایران این اعتماده نبود و الانم نیست و الان اصلا نیست آره من انقدر دارم من الان نصف کسایی که به من زنگ میزنن که من نمیتونم کمک کنم یعنی اصلا خودم مثلا کوالیفای نمیدونم به کسی ادوایس بدم یا کمک بکنم ولی هی مسیجا داره تو اینستا اینا میاد 99% مشکل تیمه آقا من با رفیقم این مشکل پیدا کردم با پارتنر مشکل آره بابا اصلا پروداکت نمیرسه قضیه خب چرا تیم اپ کردن آها خب اینم من خودم این اشتباه رو زیاد داشتم طول میکشه تو آدمه تو آخه همین الان فکر کن یه ایده داری همین الان میخوای شروع کنی دنبال آدم میگردی اولین کاری که میکنی بعد تازه میری میبینی که بعد 3 سال میفهمی آدم چه آدم جلقوزیه بیشتر اینو رفاقت میره جلو نه رو رفاقت نه ولی داری پلی استیشن بازی می‌کنی یکی از بزرگترین شانسات پارتنر خوب پیدا کردن دیگه یعنی تو نصف اینایی هم که ما اسمش مثلا بیل گیتس رو تو مثلا میشنوی یا مثلا استیو جابز رو میشنوی خب استیو وازنیاک بوده اونور که کل پروداکت رو هندل کرده میدونی تو ایلان ماسک تسلا فقط اسم ایلان ماسک رو میشناسی ولی اون آدمه که تمام ای آی رو داره میچرخونه رو نمیشنویم یعنی ما فیس کمپانی‌ها رو با شکل مارکتینگ میبینیم فکر کنیم اینا همشون یه آدم خفن دارن که اتفاقا کمتر حوصله پابلیک و اینا رو داره کاره رو اونا دارن میکنن اینا بازی استوری تلینگشون خوبه مارکتینگشون خوبه یه تکای بیزنس گای آره و بعد طول میکشه مثلا این آدما رو ببین مثلا من الان بیزنس ترایبم که این بار مشکلای بچگونه مثلا شاید اتفاقای درونی ریونی داریم به خاطر اینکه من محسن رئیس هیئت مدیره قبلم بوده سیاوش هم بچگی میشناختم این بار دارم با آدمای کار میکنم که میشناسمشون قرار نیست من سورپرایز شم در صورتی که من تو همه بیزنس‌های قبلیم سورپرایز می‌شدم با پارتنر بعدم سر 2 ماه 3 ماه 1 سال کار کردن سورپرایز می‌شدم این عجب آدم اینجوریه اون عجب آدم اینجوریه این عجب آدم اینجوریه من الان حتی با تو هم پارتنر اپ بکنم یه کاری من تو با هم بکنیم قرار سورپرایز شیم جفتمون بعد 1 سال مگر اینکه واسه همین طول می‌کشه تو پارتنر مشی پیدا کنی کشور دیگه هم همین حالت نداره همین زاکربرگ میگه همین کار نکرد با شریکاش انداختشون بیرون سری کار درستی هم کرد همه میگن چه آدم پستی و اینا کار درستی کرد دیگه آدمی که کالچر فیت نبوده کرد بیرون سری 2-3 بار دیگه هم 2-3 جای دیگه هم دیگه رو سر $2 سر کریپتو هم اذیت کرد فکر می‌کنم اخیراً یعنی کلا اصلا با هم فیت نبود آره
چیزی داری ادوایسی داری واسه کسی که هاردوری میخوان کار ببین بکنن اصلا چجوری میخوان نکته تیم که اپ مثلا اینا رو نوشتن، یعنی من خودم اینا رو از سر تجربه‌ام نمیگم، یعنی هم تجربهش کردم هم خوندم. یعنی من که مشکلاتم که گفتم اشتباه صد بار میکنم اینه که داشتم که خوندی واسه تجربه میکنی. یعنی من فکر کنم سر 90 سالگی دیگه فقط میتونم یه استارتاپ بزنم کار کنه. بذار من این سناریویی که تو الان گفتی که تک گای و بیزنس گای با هم رفتن توی بار، این جوکی که میخوای شروع بکنی استارتاپ میشه. من ایرانیزه شده شو بهت بگم چه چیزی میبینم زیاد و بعد بهم بگو. معمولا وقتی 2 نفره باشه، سناریویی که خیلی دیدم، هم تو هاردور دیدم هم تو سافتور دیدم این اتفاق میفته. معمولا تکه آدم راحتی نیست، people person نیست. یعنی تک اینجا منظورم ممکنه پروداکت باشه، منظورم چیز نیست. آدم اینتروورت، درونگرا، حوصله نداره با بقیه بحث نمیتونه کامیونیکیت بکنه، بیزنسی هم فکر نمیکنه ولی اتفاقی که میفته اینه که بالاخره یه جایی به یه اختلاف نظری میرسن و هر جا به اختلاف نظر برسن، چون کل محصول دست این تکای است و این نالج دستشه، این نالج منیجمنتی نداری اینجا و نالج دستمونه، ازش لورج استفاده میکنه، میگه یه حرف من میرم. بعد اتفاقی میفته یواش یواش قدرت بیشتری به دست میاره در حالی که بیزنس رو نمیدونه و مثلا یه جایی میرسه بیزنس گایر ممکنه بندازه بیرون و برعکس آمریکا که بین استیو جابز و وزنیاک، استیو جابز میره جلوتر وای میسته و بیشتر بولد میشه تو تصمیم گیری ها، اینجا تکایمون بیشتر میاد جلو، برای اینکه کسی جرئت نداره به حرفی بزنه. دیدی اینو؟ آره هر روز زیاد. بعد چیکار میکنی؟ ببین میگم همونطور گفتم هم راجوش نوشته شده، هم تو تجربه میکنی میبینی و بعد همینطوری هم که آدمات که با تجربه میشن هم فرق میکنن. مثلا من باب مثال تو این کیسی که تو داری میگی، خب پروژه رو فیل میکنه چون بیزنس رو بلد نیست. و ببین نکتهش اصلا اینطوری که اولا که بستگی داره که ببین مثلا من یادم پروداکتی ام، سیاوش یادم انجینیر، محسن یادم اپریشنیه، خب و 100% هم شاید تو خیلی از این مسائل اصلا با هم دیگه به چالنجایی بخوریم که نظراتون اولا که خیلی الان اتفاق اصلا تقریبا تا الان نیافتاده که بخوایم به یه سمتی بریم که نظراتون متمایز باشه، به خاطر اینکه انقدر دقیقاً میدونین چی میخوام، انقدر هر سه تامون اشتباهامونو کردیم که کامپرومایزامونو داریم میکنیم. یعنی یعنی منی که تکم که پروداکتم که میگم باید پروداکت اینجوری باشه، اونی که اتفاقا داره همش کوتاه میاد منم، اون آدمی که قبلا کوتاه نمیومد الان منم، چون من اینجوری که نه این باید اینجوری باشه، میگم نباید بده بره این فعلا، این حالا بعداً درست میکنی، سال دیگه درست میکنی اینو. یعنی هممون یکم دراپ کردیم مثلا اون داستان کلکل رو داشتن و آره پس همه جای همدیگه آخه بودیم، میدونی. یعنی مدل همدیگه هم کار کردیم. آره یعنی مثلا من مدیر عامل بودم، من پروداکت بودم، من مارکتینگ بودم، جای هم بودیم، همه میتونیم بفهمیم که مثلا چی داره میکشه، هر چی باید کامپرومایز بکنه. این دو این که یه تصمیم شما موقع میگیرین، یعنی ما موقعی که مثلا شرکت چیز کردیم که آقا اگر من مثلا مثال خودم میذارم، من محسن سیاوش به یه نتیجه نتونستیم برسیم، همین داستانی که داری میگی، تکلیف چیه؟ تکلیف داشت تصمیم سی او، خیلی ساده، میدونی. یعنی میتونی ناراحت چی غمت هم بگیره بگی نه، یعنی از طر تجربه باید بگی آقا تو میدونی، تو پیش بینی میکنی در دوره کمپانی 25000 بار اتفاق داره میفته، این کیه، این چیکار باید بکنیم توی همچین شرایط. یعنی قبل از اینکه با اون آدم پارتنر اپ داری میکنی با همین تکایه، آقا سوال من با شما اینه داداش، من یه روزی برسیدم به یه جایی تو هم اصلا درست داری میگی، میدونی. اصلا فکر ایرانی نیستیم دیگه داریم. آخه نه ببین تو بعد تو تکایه باید اینو بفهمه که فقط داره تکو میبینه، سی او که داره تکو میبینه، داره حتی هم مشورت میگیره ولی داره مارکتینگ رو میبینه، کاست هم داره میبینه، پی ان ال هم جلوشه، داره اون ریز هم میکنه، داره جواب بردم اون میده، میدونی. پیام اخلاقی این جلسه بود. آره یعنی اینا رو خیلی مهمه اگه بتونم بفهمم. آره باید صحبت کنیم با هم دیگه. اگه تو واسه آدمت نباید نوب باشه، پس میدونی آدم روکی نباید باشه، جدید نباید باشه، یه مقداری باید تجربه کنه یا باید یه ذره چیز اومد. خب نوبا باید چیکار کنن؟ باید 3 بار بخونن تو دیوار تو هم فیل کنن تا کمپانی بعد. همین اتفاقی واسه من افتاده است دیگه. من چون پوزیشنم یه جایی یه ذره بعد من مهد کودک رو باید نگه دارم چی؟ خب بعد صحبت کنی براشون، کوچ باید بگیری، بعد هزینه کوچینگ باید بکنی، بعد بهشون بعد از این جلسه‌ها باید بذاری، کورپوریت گاورننس باید صحبت بکنین، اصلا این تصمیم گیری کی چه اتفاقی میفته. اصلا همین شرایطو ببین، من یه اتفاقی که دیدم خیلی برام جذاب بود که من اصلا آدمی نیستم که داکیومنتیشن بنویسم یا کلا مرتب منظم، من همه چی تو سرم اتفاق میفته which is not good.
میدونی یعنی تو وقتی برای خودت وقتی تنها کار میکنی عالیه، خیلی تعداد سیمایی که و تعداد اتصالاتت کمتره، واسه همین درجه خطات پایینتره. ولی وقتی چند نفر رو میخوای هی با هم کامیکیت کنی انقدر این اتصالات زیاده، یه جا حتما فیل میشه این قضیه. واسه این باید داکیومنتیشن بنویسی. خب من این اپل استور هست این جینیس ها و اینا اون تو و اینا. من یه دفترچه رو اینترنت پیدا کردم که این دفترچه کسایی که میرن اپل جینیس هایر میشن. ببین تمام کیسایی که اینقدر بود یه چیزی به این کلوفتی و تمام کیسا و تمام سوالایی که مشتری ممکن ازت بپرسه رو قبلش پردیکت کرد نوشته بود که آقا اگر یارو گفتش که اومده آیپد بخره، اون موقع پن در آیپد نبود، مثلا آیپد پن نداره، تو جواب چیه؟ از خودت جواب نده. کلمه کامپیوتر مکم هنگ کرده یا کرش کرده ما نداریم، Mac is freezed مثلا، میدونی. و تمام کیس هایی که تو ممکنه بیاد مطابق برند آیدنتیتی که اونورم چیده، این از اون بالا تا پایین الاین همش دیتیل ها. یعنی مثلا که آقا این اگر اینجاش خط افتاده اینه، اگه اینجوری، یعنی هیچ چی رو تو به چانس نذاشتی. این دفترچه اینجوری واسه یه هتل رو دیدم اتفاقی. آفرین. که مثلا حتی آدم بغلت رد میشه با چک سال نشون. تو همین کارو باید با فاوندرت بکنی دیگه. تو چیزایی که مثلا قابل پردیکتبله، آقا ما اگر تو تصمیم گیری به هم نتیجه نرسیدیم چی، حتی میتونی با هم چیز بکنین، مثلا ووت بذارید، مثلا آقا تو اصلا تو تک 2 تا ووت مال تو، یکی هم مال من، میدونی. ولی در آخر همه باید به این شعور برسن که مدیر عامل شرکته که نکش، مدیر عامل شرکت تصمیم گرفتن دست، مدیر عامل شرکته که به بورد داره جواب میده، مقصر اونه. یعنی اگه تو هم اشتباه تصمیم بگیری یا درست تصمیم بگیری، اون جواب باید بده، تو قرار جواب بدی. حتی اگه بگی من جواب میدم، خیلی فکر اون باید جواب بده. پوینت اف ویو خیلی خوبه. من فقط خیلی چون روی این پوینت اف ویو مچوریتی بچه‌ها نمیتونم حساب بکنم، هرچند بعد کلاس بذاری بعد کورپریت گاورننس یه روش دیگه ای زدم، امیدوارم جواب بده. اومدم برای کور فنی رو جدا کردم، گفتم کور فنی اصلا قسمتی از این استارتاپ ها نیستن. استارتاپ ها فقط قسمت بیزنسشون رو گذاشتم اونجا. این استارتاپ بیزنس، یعنی این استارتاپ ها همشون فقط یعنی تیمای بیزنسی هن، یعنی قسمت لایه غیر فنی هن. و به عنوان حالا مشتری از اون کور فنی سرویس میگیرن. اینجوری هم حساب کتابم باهاشون راحت تره که آقا این استارتاپ چقدر خرج کرده، این یکی چقدر خرج کرده، این از اینوستمنتش انقدر مونده، میگم هم حساب کتاب واسم راحت تر بود، هم نالج منیجمنت توی کور هسته اصلی خیلی راحت. یعنی فکر این که من بیام مثلا 20 تا پروژه، مثلا 20 تا استارتاپ را بندازم، با 20 تا تک گای طرف بشم که هر کدومشون با من و اون بیزنس پارتنرش میتونه همین کارو بکنه، باشه ادوکییتشون میکنی و خیلی مثلا خوب میشن. از این 20 نفر 5 نفرشون خیلی باشعورن، 5 نفرشون هم ادوکییت میشن، 10 نفر دیگه اذیت هم خواهند کرد. این ایده رو زدم بیشتر که معماریشو بیام عوض بکنم. این اصلا تک گای توی خب ببین تو چیزو بخون، این ری دالیو، نمیدونم شنیدیش یا نه. ری دالیو ولی توی کمپانی خودش برای اینکه میدیاکراسیتیه، چه کلمش که مثلا آره بخوان همه آدما یه حالت دموکراسی در داخل شرکت که نظرات همه به اندازه هم دیگه وزن داشته باشه، ولی به خاطر اینکه این کار رو بتونی بکنی مثلا چند تا مدل خیلی باحال، اینا اصلا هیچی رو حالت شفاهی ندارن که من با تو صحبت کنم تو رو راضی بکنم و اینا. یعنی مثلا اگه جلسه هم داریم، مثلا من تو 5 نفر دیگه نشستیم داریم راجع به ایده صحبت میکنیم، بعد همه مثلا جلوشون یه آیپد دارن، بعد مثلا بهش میگن دات ووتینگ، بعد مثلا اگه تو حرف میزنی، مثلا سیاوش یه حرفی میزنه یه نظری میده، مثلا همه میخوان ببینن که آقا نظر سیاوش بالا، آقا این کارو اصلا باید بکنیم، این که سیاوش گفت خوبه. بعد همه یه سری کریتریا دارن که آقا اصلا این حرفی که سیاوش زد چقدر اگریبل، میدونی؟ فکر کنم میدونم چی داری میگی. آره یا این حرفی که سیاوش زد چقدر آن بایسته. لیست کرایتریاش فکر کنم از قبل انتخاب کردن. یه چیزی روی اون فکر می‌کنم. یعنی اصلا اینجوریه که هیچ چی رو به احساس و ایموشن و اینا واگذار نمی‌کنی دیگه. وای چقدر تاثیر داره. آره و این کارا رو من اصلا من الان خودم دیگه به این نتیجه رسیدم که دیگه من شغل من و جاب من اصلا ساخت پروداکت و هر بار اینا این ساعت می‌دارن این کارو می‌کنن. دفعه پیش به یارو رفتم گفتم در بزنم میگم. نکته‌ای که وجود داره اینه که من خودم شخصا با اینکه درکش سخته یا پذیرشش سخته، اینطوری هم که تو دیگه خیلی وقت کار طراحی پروداکت و محصول نیست و من اینو نمیتونم بپذیرم یا قبول کنم چون انتخاب نکردم انگار. میدونی تو کارت ساخت تیمیه که قرار پروداکت رو بسازه، تو دیگه قرار نیست پروداکت بسازی، تو تیمی رو میسازی.
نمیخوام بشم، چند بار گفتم، ولی نمیتونی این بازی که میافتی توش، میدونی این مرحله که بهش پشن من توت میبینم که از اون مربیه که یوکوتو تعمیر میری تو زمین گل بزنی، همینو آره دقیقاً کنم من پنالتی یعنی مثلا آخه مثلا میگه سوپر ماریو بازی میکنه به مرحله 5 که میرسی بگی نه من میخوام همون مرحله 1 و 2 رو باید بازی کنم و بقیه بذارم بقیه 1 و 2 رو بازی کنم. آره من اینجوریه که من نمیخوام، ولی apparently this is the way to go. به خاطر که بعد پچ بیاد، یعنی باید نمیدونم، یعنی این چالش منم هست، یعنی شاید اصلا این پادکسته جستجوی من برای پاسخ به این سواله. بستگی به اون فیلدی که انتخاب میکنیم هر کدوممون یه سنی میرسه که احساس میکنی که خب اوکی تو دیگه چیز نیستی. آخه من نکردم هنوز، یعنی مثلا فکر کن این همه سال تمرین کردی هنوز مسترپیس تو ندادی. اگه مثلا یه بازیگری که ترکونده بازیگر یهو رفته کارگردان شده، بذار آخرین فیلمم من بسازم خودم توش بازی کنم. آخه مثلا چه می‌دونم فکر کن الان من و تو بیام یه دونه چیز بزنیم، سرویس همین سفارش غذا مثلا بزنیم، منی که خیلی از مثلا مووی نایت مثلا نمیدونم واقعا چه فیلمایی بیشتر یعنی اون اکسپریانس رو خیلی دیگه حس نمی‌کنم، فکر می‌کنم اون اکسپریانسشون هم بخوام براشون دیزاین بکنم خیلی شاید کار درستی نباشه. اگه یکی از خودشونو بذاری براشون که اینو چیز بکنه که آقا مثلا اگه بخوای یه سگمنت از مثلا دیزاین بکنی برای مووی نایت هاشون، من دیگه نمیتونم این کارو بکنم. قبول دارم هیچ وقت فرصت پیدا نکردم که خودم گل بزنم یا خودم تو فیلمم بازی کنم، ولی من شاید یه فیلم بسازم که خودم بازی کنم، ولی که الان با پادکست دارم میکنم دیگه، خودم دارم میارم، خودم دارم ضبط میکنم، خودم دارم ادیت میکنم، خودم دارم کار دارم میکنم. فیلم علمی تخیلی اکشن خودم میرم آدم بعد دارم میکشم، مهم 80 سالم هم هست ولی فیلممو بسازم. آخه ولی سختی قضیه میدونی چیه؟ سختی قضیه اینه که پشت میز نشستن و شفاهی راجع به موضوع صحبت کردن خیلی فرق داره با اتفاقی که تو واقعیت داره میفته. یعنی این بحث دلیگیت کردن، مثلا من میگم پروداکت دیزاین، ببین من وقتی میگم پروداکت دیزاین من دارم با سافر ادیت فاینال کات پرو، داوینچی ریزالت و پریمیر و اینا آره دارم بازی میکنم. این سافرهای سنگین رو دیدم، از اون تو سافر بیزنسی دارم، سافر دیزاین رو دیدم، سافر مارکتینگ رو دیدم. انقدر ایده از این دارم که دنیای مارکتینگ و دنیای سافر و اینا چجوری و این تولا چجوری با هم کار میکنن که وقتی میخوام پروداکت خودمو بسازم اینجوریه که خیلی برام روشنه که من این همه پروداکت دارم میبینم، این همه تول دارم میبینم، چون یوزر دیلی بیسیسم. میدونی یعنی از ادیت پادکستایی بگی که با 20 نرم افزار کار داری تا کار خودت، تا تولای مارکتینگ، تا تولای فایننس، تا تو همه، انقدر من سافر میبینم که موقعی که به سافر خودم دیزاینش میرسه اینجوریه که خیلی برام روشنه بعد چطوری باشه. بعد یهو یکی از مثلا یکی رو میاری پروداکت دیزاین کنه، اصلا یه چیزی میگه که داش این چیه زدی، ادعات هم اینه که پروداکت دیزاینری، ادعات هم اینه که خیلی خفنی، ولی اصلا خیلی آفه این از اون چیزی که تو داری میزنی، یا حداقل چیزی که منم چون بعد مال من آرگومنت هم نیست که من ادعا دارم من خوب میفهمم، من دیدم. میدونی من همیشه آرگومنت هم اینه که من نمیگم حرف من درسته حرف من غلطه، من نمیگم من بهتر میفهمم. تو دیدی این سافرها رو دیدی اصلا ندیدی داداش دیگه، الکی واسه من اومدی میگی این به نظر تو اینو کارو باید بکنی، رفتی تو دریبل پنج شات دیدی چرا، ولی من نمیتونم الان آره خب باید بذاری اشتباه کنه که من قبول دارم این حرفو. ولی من یه گفتی یه مثالی زدی، گفتی که اگر یه آدمی باشی که مثلا خیلی تو محیط سختگیرانه‌ای باشی، 19 گرفتی 20 19 اون امتحان برات کمه ولی واقعا میری مثلا 20 میشی چون آدم سنگین تری اومدی بیرون. من توی همچین محیطای اونور کار کردم، من تو محیطای کار کردم که واقعا تا صبح بیدار می بودم، واقعا مثلا سی او اینجوری بود که این چیه، مثلا من خودم فقط به خاطر اینکه پروف بکنم خفن ترشو میزدم، میترکوندیم، یعنی 24 شون کار میکنه. الان ناجی یارو یه چیزی بهش میگی ناراحت هم میشه، غمم داره و نمیدونم، بعد مثلا یه ساعت بیشتر هم وقت نمیذاره که اون کار رو بخواد بکنه و اینا. و این مثلا من خودم خیلی اینجوریم که خیلی وقت ندیدم اون آدمایی که انقدر قفل باشن تا they figure it out. من اینجوریم، من آدم قفلم، من الان مثلا من لاک میکنم روی یه چیزی، من قفل میکنم تا درات. ولی الان مثلا این که میگی بذار اشتباه بکنن و اینا، خب قبول، با من کردم این کارو دیگه. یارو مثلا میره یه دونه ورژن دیگه ازش میزنه با کلی ادعا میاد پرزنت، بزن 20 تا دیگه ازش بزن دیگه، 10 بار دیگه ازش بزن. نه من اصلا یعنی چیزام دیگه آره من از طرف اون پسرا معذرت خواهی میکنم. ولی من نه اصلا سوالم چیز دیگه ای بود، این که مگه نباید بذاری که خب بره
بکنه دیگه. اصلا باید بره تو پروداکت، بره تو محصول، بره یوزرها ببینه که فیدبک یوزرها چی بود. نمیکنن، خیلی تنبل‌ترن. دیزاینرامو نمیگم، این نسل رو دارم میگم. این نسل مثل نسل ما قفلی نمیزنه، نمیدونم چرا. خیلی نسل اتفاقا قدیان. همین میگم، فقط ادعان کاره رو به من نشون بده. من چیکار می‌خوای بکنی؟ همینه بعد دیگه چیکار همین کار داره چیکار بکنی؟ من کاری که واسم حتی میگم همین حرفی که میزنی، کاری که فکر میکنی 3 سال طول میکشه 5 سال طول میکشه. من هم به همین نتیجه رسیدم. یه مقداری برای ریلکسر باشی. خب این یکم اذیت برای من برای خیلی اذیت کننده نیست. من اتفاقا یه ساختمون دارم همین بغل میسازن. بعد من امروز داشتم بیرون داشتم نگاهش میکردم قبل از اینکه تو بیای و اینا، اینطوری بودم که چی واسه خودت هرس میزنی؟ سوال 3 سال ریحون این کار 20 سال داره اینو میسازن. مثلا داره میسازه آروم. آخه یه نفر، ببین یه برج 40 طبقه است گنده، یه نفر داره با فرش رنگ میزنه. به قرآن من اینجوریه که نگاه کن ریلکس، هر روز یه نفر داره میاد میزنه، میره دیگه میزنه، برای یه روزی تموم میشه. میدونی چقدر هرس میخوریم. یعنی یه قسمتی از دیولپمنت بچه‌هات میشه که بذار اون حرفی که میزنه رو، من چون دیتیل نیستم و خیلی وقت ممکنه یعنی خودم اشتباه بکنم و اونقدر چیز ندارم میگم. من از زدن یه سری حرفا بدم میاد، چون خودم هم اینطوری روش نکردم. من از این که به یکی بگم چی کار باید بکنی بدم میاد. میدونی بچه داری نکنی. آره ببین، نه من بهت میگم که آقا این خوب نیست مثلا، یا اینو برو اینو نگاه بکن، اینو گاید میکنم. یعنی اینجوری که چون خودم هم اینطوری اصلا طور دیگه ای من فکر نکنم باشه. من که نمیتونم برو 2 تا یوتیوب ویدیو ببین خودت، برو 2 تا مثلا آخه منظورم این وره. ببین وقتی تو اونقدر محکم وایسی سر پروداکت، بعد چند تا بچه داشته باشن که مثلا دارن بعد کار میکنن، عملاً وای نقصدم به خدا بهشون دادم. ما الان ورژن 3 رو داریم دیزاین میکنیم، بخاطر اینکه 2 تا ورژن قبلمون همین اتفاق افتاد، انقدر دلیگیت شد که خراب کردن. بعد نمیپذیرن. تو هم شاید هزینه‌شو نتونی بدی. آره دیزاین بکنی که طرف یاد بگیره. نه من اصلا مشکلم اینا نیست. من اصلا مشکل ما که کارمون داریم، من میکنیم و انجام داریم میدیم و آخرش هم اگه بیرون نشیم میپریم وسط خودمون کارا رو میگیم دستمون. مشکل من اینا نیست. مشکل من اینه که آقا این لیوانت، من دنبال یه فرم فاکتورم برای کافی. قراره تو چند تا لیوان برای من دیزاین کنی، بزن 10 تا لیوان دیزاین کن، نه یه دونه نزن. میدونی که تموم شه بره. نیم ساعت کار میکنی، 2 ساعت هم پرزنت میکنی و 7 ساعت بزن 20 تا دیگه هم بزن. میدونی قفل کن. من کارتو دوست نداری. من قفلی ام. یعنی من همه آدمایی که دیدم تو کارشون موفق، استیو وازنیاکی که داریم که قفل بود، یارو صبح تا شب میشه تمام، اگه بری بخونی تمام داستان استیو وازنیاک اینطوری بود که آقا ما می‌خواستیم این چیپایی که می‌خواستیم دیزاین کنیم 2 تا ترانزیستور، کمترین ترانزیستور رو می‌خواستم استفاده کنم. قفل، یارو قفل کارش این بود. میدونی همه آدمایی که من دیدم قفل یه کاری بودن. تمام مثلا چه میدونم این تونی فدل که شاید تو دوست داشته باشی بخاطر اون هاردوره. میدونی اتفاقا دیروزم با تیم فریس یه دونه پادکست رفته بودن 2 ساعته، من نشستم کامل گوش کردم و اینا، یه تیمی درست کردن. اتفاقا شاید اون برات خیلی جذاب باشه که حالا همین نست و اینا رو هم درست کرده بودن و اینا دیگه. قفله، یارو قفل کاره. من الان آدم‌های قفلی دیگه نمیبینم. همه نشستن کتابا رو سطحشو خوندن اینطوری. مثلا دیزاینرام دیگه دارن جمله‌اش داره میرم رو مخم. دیزاین is only solving a problem. Of course قراره. آره یعنی تو هیچ یه چیز بد بساز که فقط solve problem میکنه. میدونی یعنی اینجوری برداشت میشه جمله‌هاشون، به جای که برن قضیه رو بفهمن. دیگه رو بهت بگم فقط as devil's advocate، نه اینکه من میخوام چیز کنم. امینم یه خواننده رپی که به حال against the odds که سفید پوسته بقیه شاه پوسته، همین چیزایی دیگه، کاملا هم 9 to 5 گای بود. یعنی وسط یه مثلا دیگه اوج یه دونه مثلا لوپش داره میره، یهو میشد 5 قطع میکرد میرفت میگم من میخوام برم پیش بچم. نظر در مورد اون چیه؟ خب یارو رسیده به اونجا، یارو امنمه میتونه این کارو بکنه، یا بخاطر اینکه یه دوره قفل بوده. آقا امینم کی 9 to 5 کار میکرد، از سر قفلی این کارو کرده رپشو. یه سری آدم‌ها اصلا کلا اعتقادشونه که 9 to 5 بشن. نه بعد تو مثلا نه من میتونم، ولی نمیدونم چرا 9 to 5 یه دونه برو لئوناردو دیکاپریو رو ببین، مثلا برو رونالدو ورک اتیکای اینا رو ببین. اصلا کلمش ورک اتیکه. لئوناردو دیکاپریو اصلا یا به عنوان توی به عنوان یه بچه پلیر میبینیش که اصلا فکر می‌کنه خیلی داره اشغال میکنه. یارو 24 داره کار میکنه سر ست، از همه زودتر از همه دیرتر میاد. رونالدو، کوبی برایانت، لبران جیمز، همه اینا قفلن. یعنی من همه آدمایی که دیدم تو زندگیم که ترکوندن قفلن و
چون کار رو دوست دارن قفلن و دیگه بحث زمان زیاد نیست. الان نیم ساعت بابا من الان میرم دیتا، الان تو دنیای دیتایم دیگه داری میبینی last edit 5 hours ago، یارو من نیم ساعت وقت باشه چیزی از این و کردم اونور فکر کردم خیلی کارش هم خفنه. من چون تو بچهای 15 مثلا 10 15 سال کوچیک‌تر از خودم خیلی اینو میبینم که آقا دوست دارم یه کاری بکنم که اینوویتیو باشه، دوست دارم کاری بکنم که مثلا مربوط به خودم باشه، یعنی همه اینا رو دارم ولی واسش نمیمیرم. اینو دارن، من میبینم توشون و واسه همین میخوام فقط بگم که خب چی کارش کنیم. خب من دنبال کارش نیستم، میگم من که روش‌های نشدن که زیاد بلدم روش‌های شدن ولی اینا بوده. استیو جابز قفل بوده، ایلان ماسک قفل بوده، لبران جیمز قفل بوده، لئوناردو دیکاپریو قفل بوده، رونالدو قفل بوده، فقط قفله. هیچ راهی دیگه من تا حالا ندیدم کسی برده باشه خیلی شیک و مجلسی بیاد و بزنه و بتره کنه اینا. تنها راهی که من دیدم کار کرده این بوده، اونم به خاطر اینکه معلومه دیگه یارو مثلا اتفاقا داشتن دیروز راجع به کوبی براینت میگفتش که همه آدمای دنیا چجوری از خواب پا میشن. فکر کن تو یه بسکتبالیستی میخواید با من مسابقه داری میخواید تمرین کنی، احتمالاً ساعت 10 خواب پا شدی تا 11 اینو صبحونه بخوری، تو 12 توی کورت داری تمرین میکنی، 12 تا 2 رفتی تو کورت تمرین کردی، 2 اومدی خونه تا 3 استراحت کردی، یه چیزی خوردی، دوباره 4 برگشتی تو کورت تا 6 دوباره تمرین کردی، بعد دیگه اومدی خونه اون شام و نهار و بچو نتفلیکس و خواب. کلا 2 بار رفتی کورت، 2 تا 2 ساعت تمرین کردی، شده 4 ساعت توی یه روز. حالا میگفت برای من ببین 3 صبح گفت من 3 صبح خواب پا میشم، 4 تو کورتم تا 6، دوباره 6 میام خونه 2 ساعت دوباره تمرین میکنم. همینجوری میرفت تا دوباره میرسه به 11 شب. دوبار اون 2 تا 2 ساعت میرفت، این 4 تا 2 ساعت میرفت، 8 ساعت. میگفت 3 ماه این اتفاقو بده دیگه، اون کل سامر رو تو بری چول کنی، اون کل تابستون تمرین کنی، دیگه امکان نداره به تو برسه. خدا بیامرزه که از یکی نه شاید بهترین بازیکن بود. آره به نظر من گوت بود. با بچه‌هایی که فکر کنم از 1370 و مثلا 4 5 به بعد به دنیا اومدن، نمیدونم چرا یه تفاوتی که با مثلا بچه‌های دهه 60 من خیلی توشون مثلا میبینم اینه که سیزر پوچن. ببین این حرف اتفاقا دیشب هم شد، من حقم میدم بهشون. تو وقتی دیگه کل پوچ، منظورم پوچ بد تو خالی، منظورم میشه کلا یعنی ریلکس ترن، اصلا نیاز به دیدن دارن، نیاز به رول مدل هست، نیاز به ببین آخه تو مگه 60 داشتم. چرا مثلا من خب داشتم دیگه، من این همه رول مدل دارم برای خودم پیدا کردم. ولستون بود یا کدوم بچه هادی و هدا ولی ببین چشت با یوتیوب و اینا ما که نداشتیم یوتیوب، ما بچگیمون کجا یوتیوب داشتیم؟ تو شما شاید داشتین، من نداشتم. خب چرا دیگه آخه خب ولی بس چرا مثلا ببین تفاوتی که من توی بچه‌ها میبینم دهه 50 پول واسه شون خیلی مهمه. آخه میشد تو ایران برسی. الان توی ایران تو یه جایی داری بزرگ میشی که یارو بچه بنده خدا بتره کنی جا به بهترین ماشین نمیتونی بخری، یارو اصلا انگیزه واقعا چه پوشی بکنه یارو. میدونی اینجا ما الان تو کشور، من اومدم ایران، تو ایران جایی نشستم که میرم مهمونی که بچه‌هاشون نشستن تو مهمونی، بچه 19 ساله است، بچه 16 ساله است، خانواده ها دارن به شوخی و اینا میگن تو این مملکت دیگه هیچ کاری نمیشه کرد و نمیشه خرید و به به نگاه خونه شده 5 میلیارد تومان، با خنده هم میکنن. خب این بچه داره میشنوه، فقط تنها چیزی که داره میشنوه که it's not feasible، من کارم بکنم موفقم بشم جکپات هم هیت بکنم، هنوز یه ماشین من نمیتونم بخرم. so let's drop it. چرا تو زور بزنیم؟ ممکنه این باشه. آره این تحلیل جالبی داره و میبینم اینو. من در 50 خیلی تشنه خود درآمده بودن، اصلا مهم نبود چیکار میکنم، فقط درآمد داشته باشیم. در 60 هم خیلی چیز بودیم ما یعنی که آقا یه کاری بکنیم، پول اونقدر مهم نیست، یه کار بزرگ بکنیم. از 70 خورده به بعد اصلا مهم نیست زندگی. ولی این سوالی که تو پرسید میگی چرا اینجوریه، من چند بار راجع به این بهش فکر کردم. من مثلا دفعه پیشم داشتم میگفتم، به سوال مقدم داشتم میگفتم مال من یکم هورمونی احساس میکنم. مثال میزنی همین که تو میگی شاید کارآفرین به دنیا میان، با اینکه دوست داری هی هم بگی نه کارآفرینا ساخته میشن، یعنی کتابا نوشتن که نه کارآفرینا ساخته میشن. کامپتیتیونسی که توی خودت داری. آره مثلا کوبی برایانت و اینا واقعا یارو نمیتونه قبول کنه ازش ببری. داکیومنتری مایکل جردن دیده بودی با هم؟ آره it was personal. آره واقعا it was personal. مایکل جردن آره واقعا آره یارو بغلش رد شد اینجوری که سری پرسونال میشه براش. و آره یعنی مثلا مال منم اینجوری که من نمیدونم یه چیزی برای من توی
مثلا ممکنه تو توی آرگومنت خیلی همه آدم منطقی تر، یعنی منم دارم یاد میگیرم که اینا رو کنترل کنم و منم سوال انرژی میده بهت که کار کنی. آره بعد آفرین. یعنی مثلا من سوال علوی هم نمیام بگم من اگه هورمونم میزنه بالا it could be خیلی جاها چشتو بگیره، خیلی جاها پوزیتیو داره من انرژی میده، خیلی جاها هم نگاتیوه دارم توی سری آرگومنت ها شبیه آدم غیر منطقی به نظر میام که نمیتونه بحث کنه، صداشو میبره بالا، داد و هوار میکنه. و بازی من اینه که این خصوصیت خوبشو بفهمم، خصوصیت بعدش هم بفهمم. من گفتم این سوال علوی که دست منه، من به عنوان خودم من نگاهش فلویده دائم داره من اصلا اینو به عنوان یه ربات دادن دست من، هر از گاهی دارم میبینم که اوه این اینجاش زد بالا، اون اینجاش رفت بالا، دارم کنترلش میکنم. یعنی اینجوریه که عین اون فیلم چی بود انیمیشن مال چند تا تو مغزت. آره پیکسار بود، میگم مال پیکسار بود، مال پیکسار هم بود فکر کنم. آره یکی انگر بوده که من دقیقاً من خودم همون جوری میبینم توم، میدونی، و دارم سعی میکنم که اینا رو کنترل کنم ولی میزنه بالا. یعنی مثلا من ممکنه به تو یه یو آی نشون بدم برای تو میگه آقا بزن همین خوبه، من اینجوری که نه این نمیدونم از کجا میاد. شاید یه مقداری آنفیر ادوانتج خود من شاید همونه، ممکنه شخصی باشه، ممکنه نسلی باشه. برای اینکه نگاه کن همه تیپ آدمایی که اینجوریم هممون مال یک نتورکیم، یک سنیم، یک یه کوریلیشن دیگه ای دارم توش میبینم. جنسیت معمولا مرده. اوتلایرز بود مالکوم گلادول دقیقاً تو همین دارم میخوام همون ببینم که هم چیزی توش میتونم ببینم. مردن اکثر توی یه سن خاصی متولد، یه سال خاصی به دنیا اومدیم، نمیدونم شاید هم نه واقعا یه چیز ژنتیکیه که مثلا توی نسل بعدی هم میبینی، نسل قبلی هم بوده، حالا هر کدوم یه جور داره نشون میده خودشو. ولی این تیپ ها الان فعلا من همه بچه‌ها دیگه میبینم همه یه کوریلیشن داریم بینمون. من چیزی که فکر میکنم مثلا برای من خیلی جذابه، ببین تو یه زمانی تو یه دوره بدون، حالا ما که شروع کردیم پادکست چکش داره میزنه، تو امیدوارم صداتون نره. گفتی 40 سال طول میکشه تا تموم بشه، حالا شروع کرد آقا بودو بزن تموم شه. مثلا من یه اتفاقی که فکر میکنم برای ما افتاده، یعنی برای من جذابه، ببین تو مثلا یه زمانی توی دوره خاصی به دنیا که میومدی، مثلا اگه پدرت یه کارگری بود و مثلا نجار بود و از این داستانا بود، تو تنها شغل و تنها آپشن این بود که نجاری کنی، میدونی، و تو فکر کن یه 50 سال 60 سال 70 سال برو عقب، واقعا هیچ آپشن دیگه جز اینکه بابات سس هانزو داشت که الان نسلش میکنن. ولی اگه تو هم فقط، یعنی تو فکر کن از خونه که لپتاپ و کامپیوتر و تلویزیون اینا که نبود در میاد بیرون، چیکار واسه بعد گوسفندا رو میدوشیدی دیگه، میدونی، کاری نمی‌تونی بکنی، آنترپرنورشیپ به اون معنی اینجوری که الان میدونی نبود، میدونی. و من چیزی که برام خیلی انگیزه بود این بود که من تو زمانی که ما به دنیا اومدیم، توی نسلی که ما به دنیا اومدیم، شاید فقط هم راجع به من و تو ایران نیست، شاید واقعا راجع به این تایمیه که من و تو به دنیا اومدیم، یعنی از 1980 به بعد، از 1985 به بعد، حتی اصلا از زمان مایکروسافت و ویندوز و کامپیوتر و اینا. ما اونا رو دیدیم. آره ما بعد دیدیم سوراخ بازه، تو میتونی هر کی باشی، هر جا باشی، تو خونت باشی و you can be a billionaire. تو میتونی از تو خونت استیو جابز داری، نمیتونستی قبلا 50 سال قبل این اتفاق نمیتونست بیفته. تو از خونت میتونی ایلان ماسک درایی، تو از خونت میتونی براین چسکی ایر بی ام بی درایی، تو میتونی از خونت این همه آدمای عجیب غریب درایی. یعنی این برای اولین بار توی تاریخ انسان‌ها این روزنه باز بود و خیلی راحت و شدنی، یعنی جکپاتی بود که شدنی بود. میفهمم چی میگی. همونجوری که میگن آقا ناسا رو باید به هر طریقی باز نگه داری، برای اینکه ناسا بود که وقتی رفتن ماه، حالا اون بچهای دیگه دیدن که میری ماه و شدن بیل گیتس، حالا یعنی فهمیدن میشه کار بزرگ کرد، به هر دلیلی شده باید این ناسا رو با هر بودجه شده باز نگه داری که بقیه ببیننش. آره ما الان که گفتی خیلی قشنگ بود، ما استیو جابز و بیل گیتس رو دیدیم، ما نمیخواستیم پلیس بشیم، آتش نشان بشیم، خواننده راک بشیم، ما میخواستیم استیو جابز و بیل گیتس بشیم. تو اون لحظه‌ای که می‌خواستیم شخصیتمون رو شکل بدیم اونا رو خیلی دیدیم. این برای اولین بار این اتفاق تو تاریخ انسان افتاده آخه، میدونی، یعنی من تو اولین نسلی بودیم که این اتفاق افتاد و خیلی هم ترکوندن آخه. ببین نسل بعدی هم دیدتشو نمیخواد بشه. آخه نسل بعدی اتفاقا میفهمم آره، ولی نسل بعدی نسل بعدی نویزش هم زیاده. اینم بهت بگم، اینم یه بار من بررسی کردم، الان اونا انقدر، یعنی نسل بعدی به معنا تو از سر بیکاری کامپیوتر اومده بود اکسایتد شده بودیم. الان این بنده خداهای نسل جدید یه پروژه جدید دارن، فقط باید با یه نویزی بجنگن، یعنی آلردی بای دیفالت یارو باید نویز و نوتیفیکیشن و اینستاگرام و اینا رو باید بده بره. من و تو اگه اینستاگرام بود، من و تو هم عمرن الان اینجا نبودیم، اتفاقا من و تو هم الان داشتیم مدل شده بودیم. آره مثلا مگر نه؟ آره اشکالی نداره اینفلوئنسر بوده، ولی ما نه اشکالی نداره.
ولی منظورم اینطوریه که ما به خاطر اینکه این نویزا نبود فوکسمون رفته اونجا. ولی برنامه نویس الان دیگه فکر کنم یارو قفل نکنه رو برنامه نویسی وقتی میتونه مثلا با این فیلترهای اینستاگرام بره. میدونی نمیدونم واقعا چی میشه. یعنی فکر کنم آره چیزی دیدی ایدیاکراسی؟ نه حالا چیز نکنم ولی من فکر میکنم میزان یعنی توان تکنیکال هر نسل بیاد پایین‌تر ولی فکر میکنم نوآوریشون بیشتر بشه. این کامن نالج و اون دانش عمومی خیلی بیشتری داشته باشن. همون اینستاگرامی که داره فیلتر رو جابجا میکنه از پرونده‌های قضایی مثلا توی آمریکا طرف دیگه خبر داره میدونه که پروسیجرش چجوری و کی چجوری حکم میده و اینا، تا مثلا اینکه یه روور توی مثلا مریخ چجوری رفته جلو. خیلی نالج بیس و چیزایی داری که از توی اینا مولتی دیسیپلینری طور میتونی اینویشن‌های جدیدی بیاری که این خیلی توی بچه‌های جدیدتر من بیشتر میبینم که اصلا نوع فکر کردنشون فرق میکنه. ما خیلی نروتر شاید فکر میکنیم. ما الان دنیا جنرالیست بیشتر میطلبه تا اسپشیالیست. آره یعنی اینکه من متخصص الگوریتم‌های مثلا سرچ توی مثلا لایبرری جاوا هستم واقعا مثلا زمان قدیم برای که استارتاپ میزدی تقریبا یعنی 100% باید آدم تکی می بودی. الان لزوما نمیخواد تکی باشی. چند تا لایبرری از اون فهمید. من فکر کنم مدت دیگه مثلا همینو مثلا بحث اولم همین بود، با چند تا لایبرری وصل کردن به هم تو الان میتونی آنترپرنور باشی و این قضیه آنترپرنورشیپ حداقل تعریف الان ما و تو ایران اینجوری نیست. من فقط خواستم به این نتیجه برسم، میدونی که توی ایران تو هنوز باید بری زیر ساخت فیبر نوری بزنی و تازه باید بری این کارا رو فعلا تو. آره من واقعا این کار کردم با پلاگ اند پلی. تو الان خیلی کار جا نمیفته ایران اصلا. من واقعا یکی از پروژه‌های فیل شدم 10 سال پیش بود. 10 سال پیش خیلی بود. آی پی تی وی می‌خواستم تو ایران درست کردیم، ست اپ باکس های چیزاشو تولیدش هم الان یه یونی باکس مثل که دیدم ریخته. الان چیز ساده من الان برای حالا این صحبت رو بده چون همین سوال می‌خوام بزنم. من الان می‌خوام برای مامانم یه ست اپ باکس بگیرم که وصل به همه جا و اینا. چی خوبه؟ چون من اومدم کرومکست بیارم و اینا، بعد دیدم کرومکست اصلا نداریم. و اندروید باکس بذار. اسمش چیه؟ اندروید باکس؟ آره اسمش اندروید باکسه. آره برندهای مختلف داره. کرومکست نمیشه این. کرومکست اصلا فرق میکنه، کست میکنه. اندروید باکس اچ دی ام آی میزنی تلویزیون تست میکنه، کارت رو میندازه. برند خاصی رو نمیگم که برای خاصین فراسو بخرید. دارین شما؟ نمیدونم ببینم موجود داری یا نداریم. می آوردم واسه اگه میدونستم. ولی اون موقعی که ما شروع کردیم یعنی اندروید یه چیز خیلی جدید بود اصلا، یا نبود یا همچین چیزی. و متوسط پهنای باندی که زیر ساخت ایران میتونست به هر نود برسونه حدوداً 256 بود. 256 کی دارم میگم. برای اینکه یه ویدیو بتونه پخش بشه حدوداً 4 مگ اینترنت مثلا می‌خواستی همچین چیزی، بین 2 تا 4 مگ. ما تو مشهد رفتیم واقعاً در واقع کابل کشی کردیم، یعنی با یه پروژه تعریف کردیم، رفتیم شروع کردیم سویچینگ‌های مخابراتی رو عوض کردن، چرخ اختراع کردیم. یعنی یه چیزی که تو آمریکا از روز اول بود، کیبل‌ها تو هر خونه‌ای توی کیبل پهنای باند خیلی چیز داشتی و کافی بود مثلا اینو بیاری اینجا و به خونه برسونی و کلا میتونستی یه پلتفرم جدید راه بندازی. تو ایران نبود، زیر ساخت نیست. ولی منی که رفتم امتحان سخت بدم گفتم اوکی میریم زیر ساخت میکشیم و پروژه فیل شد. خیلی بیشتر ناراحتت میکنه که خیلی زحمت بکشی و بعد بفهمی که اوکی اون پروژه بود اتفاقا بهم کمک کرد مطمئن شم که بیزنس ایران سرویس اورینتد نیست. یک اینو میدونستم، دو انترتینمنت بیس نیست. یعنی یه فیلم سینمایی درست میکنیم توی آمریکا 1 میلیارد دلار میفروشه، توی ایران مثلا 1 میلیارد تومان میفروشه با همون دلقک بازی و همه اینا. این شد که کامل دیگه تمرکز کردم آقا نه زیر ساخت درست کن، نه سرویس بده، نه انترتینمنت کار کن، فقط رو پروداکت تنجیبل چیز کن که بعد با دلار بالا پایین شدن هم بتونه چیز کنه. الان ما اصلا راجع فراسو خیلی حرف نزدیم. الان فراسو اولا که تو الان مدیر عامل اون استارتاپ استودیویی هستی یا کلیت مجموعه؟ نه استارتاپ استودیو. پدرم میشه مدیر عامل اون. بیزنس تو فامیلی بیزنس بوده؟ آره از روز اول. یه شروعش مثلا همین کاراکتر پدرت چی بوده که مثلا اومده یه همچین چیزی رو زد تو اون زمانی که تو اصلا نمی‌دونی کامپیوتر چی هست اصلا؟ رتبه نمیدونم 2-3 کنکور بوده. بعد من برم این 2 تا فوش اینو بدم. حتی امیدوارم بتونم صدا رو آیزولیت بکنم، یعنی امیدوارم خیلی توش نره. ما میشنویم مهم نیستش. آره اگه تو مخ کسی نره. آخه 2 تا صداست، یعنی یه دونه چکشه یه دونه. میخوای پاس کنی یه لحظه؟
یا ولش کن. بهشون بگم که اینجوری که خب من چیکار کنم تو ثبت کنی من کار نکنم. کارگر اصلا نمی‌دونسته چی بگه. آخه دفعهش گفتم پاس کردم ولی گفت 2 دقیقه کار داریم، ولی الان دارن کار عظیم انجام میده. ولی امیدوارم که یه جوری چیزش امیدوارم که لذت ببرم اونم که دارم گوش میدم. طبیعی تر میشه بهش میده بک‌گراند ناتورالیستیکه. سر چیز آره این خلاصه خیلی درسون بود و بعد اتفاقا پذیرش میگیره بره MIT، نمیره، اونم میمونه ایران و شروع میکنه کارهای مختلف کردن. و فرقش با من این بود که من خیلی زیرساختی، یعنی فکر کردم که بیام یه زیرساخت درست کنم واسه چند نفر، اون خیلی سعی کرد خودش روی پروداکت خاص بره جلو و چندین بار فیل کردن تا بعد بیشتر اتفاقا از حوزه سافت‌ور شروع کردن، یعنی نرم افزار شروع کردن. 1969 اینا. یعنی اون زمان همکاران سیستم و اینا هم بودن، یعنی چون فکر کنم چند تا شرکت بودن که فراسو دومین شرکت حالا کامپیوتر سافت‌وریه که تا ثبت شده تو ایران، یعنی تو شرح چیزش می‌بینی این چیزی و همینجور میره جلو و حالا بیشتر رو اکسسوریز میرن و روی سخت افزار. چون میگم بسازن، یعنی آخر این کیبورد و اینا که به اسم برند فراسو بود تولید داخله. چرا این کارو میکرد؟ چرا نمیرفت؟ من آدم ایدئولوژیکی ام، یعنی مثلا میگم آقا من که اومدم ایران حالا بسازیم و یه کار گنده بکنیم و فلان اینا، اونا نبودن. 3 نفر بیشتر روی کسب و کار داشتن تمرکز میکردن. حاکمیت و حالا فضای کاری این حکم ایجاد که مخصوصا زمان فکر می‌کنم ریاست جمهوری رفسنجانی که همه تولید کنیم، واردات تا جایی که میشه بستن، واردات و تا جایی که میشه سعی کردن حمایت بکنن که تولید بشه. افرادی که تو کسب و کار بودن به مرور زمان خودشون همه رفتن به سمت تولید کردن. یعنی گفتم اوکی من نمیتونم برم یه کیبورد مثلا، چون قرارداد داشتن با مثلا یه شرکت کره‌ای اول شروع کردن، یعنی به سفارش اون شرکت کره‌ای رو در واقع استفاده می آوردن اینا میفروختن. دیدن خب نمیتونیم، بس بیام خط تولیدش تو ایران راه بندازیم، وارداتش مثلا محدودیتایی داره، بیایم تو ایران تولید بکنیم. به مرور زمان این همینجور خط تولید بیشتر شد و بزرگتر شد و شد چند ده هزار متر زمین. چرا توی بازه زمانی من یادم فراسو خیلی برند باحالی بود، یعنی ما خونمون موسمون فراسو بود، کیبوردمون فراسو بود، به خاطر قیمت بود، به خاطر اینکه جنس خارجی نبود. یادم من یه دوره فراسی برند خیلی تحلیل‌های مختلفی داره. من تحلیلم اینه که اولا روی برند فارسی جرأت کردن کار کنن و محصولاتی داشتن کار می‌کردن که محصولات ترند بود. الان خیلی کیبورد آخرین باری که خریدی کی بوده؟ چی میگم؟ ولی اون موقع محصول خیلی ترندی بوده، موس لیزری مثلا، و جرأت کردن که برند فارسی استفاده کنن. یعنی ما تو ایران الان برندایی داریم که سعی میکنن نشون بدن که فارسی نیستن. نه ولی فکر کنم تایپوگرافی لوگوی فراسو هم اصلا یکم فارسی، یعنی فارسیه ولی لوگو داشت نشون میداد که ما بین‌المللی هستیم. هم یعنی ایرانی هم، ولی ایرانی هم که حاضرم برم جای دیگه و خیلی جا کار کردن، یعنی از هند، امارات، عربستان سعودی، سوریه، عراق، خیلی کشور کار کردن و این تحریما باعث شد که خب نتونن دیگه ادامه بدن از اون سمت. الان هم تو خیلی برندهای دیگه‌ای که می‌بینی مثل ایسوس که تو ایران می‌بینی تولید شده همین شرکت، لاجیتک با همین شرکت داره پخش میشه. همه اینا در واقع یه مجموعه است. من تمرکزم بیشتر اینه که میگم اوکی اینا هست یه پلتفرمی بتونیم ایجاد بکنیم که یه ذره نوآوری توش بیاریم. همین استارتاپ استودیو. آره. این الان چه جوریه؟ چرا ما نشنیم این فراسو استارتاپ استودیو رو؟ من تنها سرچ هم که کردم تنها کسی که کاورتون کرده بیشتر پیوست بوده. یعنی نمیدونم، ببین من دیجیتال فوتپرینت ندارم فعلا. چرا؟ الان یعنی مثلا هاردوریا رو از سمت دانشگاه مستقیم پیدا می‌کنی، بچه‌های الکترونیک و اینا رو پیدا می‌کنی؟ آره من هم امیرکبیر درس دادم، هم تهران، هم یعنی دانشگاه زیاد درس دادم و سعی کردم که اونجوری فعلا نتورک بچه‌ها رو پیدا بکنم، جمع بکنم. ایران باز یه نکته‌ای که فرق داره با کشورهای دیگه بزرگی بهم گفت، واقعا قبول دارم. ایران کشور به شمشاداست. یه شمشادی باشه هر چقدرم تو پر باشی باغبون باد کاری نداره، هر چقدر برگت زیاد باشه. به محض اینکه سعی از سر بقیه سر بزنه بالاتر، باغبون میاد سراغت. حتی ممکنه خیلی شمشاد کم برگی هم باشه ولی میاد دنبالت. شلوغ کردن برخلاف توی آمریکا که تو fake it till you make it
ایلان ماسک هنوز اصلا تسلا نفروخته بود، انقدر هایپ خوبی رو انداخته بود که سهامش خیلی رفت بالا. تو ایران اگه شلوغ بکنی میان سراغت و خب من اگه الان تو مثلا یه نفری باشم که یه قطعی دارم که حالا یه ایده باحالی دارم، اینو من چجوری باید میومدی تو راه دارم؟ من اصلا چون پتانسیل چی بگم، تو هر MVP که تو سخت افزار بخوای بزنی مثلا 2-3 میلیارد تومان پول میخواد. مثلا یه حجمی اندازه حالا سرمایه داشتم با یه تعداد ایده و پروژه و تیم و اینا که این دوتا هم دیگه بالانس بوده که میومدی هم میگفتم ببین شاید نتونم. مثلا 3 سال طول کشیده بیلداپ بکنیم، 2 ساله که راه انداختیم خود این چیزو، 1 سال قبلش هم بود، 6-7 سال قبلش هم به حال زمینه چینی حالا خطای تولیدی که بتونه اینا رو جواب بده لازم بود. و ما تازه بخوام بگم میخوایم شروع بکنیم از شهریور امسال میخوایم شروع بکنیم و مثلا پیوستم نمیدونم چه جوری فهمیدی یا چی گفته. نه من فقط گوگل کردم اسپیس فراسو و اینا مثلا این دوتا و تازه از شهریور امسال میخوایم شروع بکنیم. نکتهش هم اینه که هم ورود به بازار سخت افزار چند تا داستان داره. یکی این که تو یه VPS اینجوری نیست که یه VPS بیاری بالا و با $40 یه اپی که خودت چند تا لایبرری گذاشتی بگی من بیزنس دارم. نه، اگه تو یه دونه سخت افزار توی دیجی کالا بفروشی باید از بندر انزلی تا بندر عباس خدمات پس از فروش داشته باشی. نمیتونی محصول تولید بکنی بدی تو بازار و بگی او سخت افزار که اصلا افتضاح سخته کلا، او اشتباه کردم یه دونه F5 دوباره بزنم دیباگ بکنم. نه، اساسا از این خبرا نیست. جنسو دادی بیرون رفته. خیلی پروسیجرش فرق میکنه و همین خاطر 2-3 سال طول کشید تا ما بتونیم حتی سبد اولمون درست بکنیم. خب ببینم این فراسوی اون موقع که با کیورد گند احتمال من دارم یعنی فرض میکنم که توی دوره خیلی گنده شده باشین و الان میخوام ببینم آیا تونستین ساستین بکنین اون گروثو یا اون سایزو، یعنی تو اون حالت که داشتین اون زمان اون کارا رو میکردین. الان چون فراسو رو من به اون شکل اصلا قطعات کامپیوتری به قول خود دیگه یه دونه لپتاپ همش، چون قطعات کامپیوتری شاید خیلی نبینی، شاید اصلا حس نکنی، ولی ساستین شده، ولی به یک هزینه‌ای که من خیلی ناراحتشم. اونم اینه که مثلا میگم یه خط تولید مانیتور رو انداختیم، مانیتورها هم با اسم فراسو میفروختیم و اصلا هم استقبال نشد. اخیراً همون تقریبا تکنولوژی رو روش ایسوس میزنن میفروشن، خیلی هم خوب میفروشن. همونه فقط اسم ایسوس روشه تو همون خط تولید میشه یعنی ولی لایسنس داره. یا خیلی کیبورد موسیقی داری که با برندهای دیگه تو همون خط تولید میشه، ولی اگه لاجیتک بزنی بیشتر میفروشه. البته راستش هم بخوای بگیم حالا خیلی بخوایم فازم بدیم، خب حق هم داریم دیگه. جنس ایرانی با کیفیت مطالعه ندیدیم راستش رو بخوای که بگیم حالا مانیتورهای ایسوس که چیز تولید شده ایرانی، جنس ایرانی با کیفیت. نه کیفیت نمیگم کیفیت بی کیفیت میزنن، میگم ندیدیم. یعنی چون ندیدیم یعنی تو به هر حال حوصله نداری که بخوای ریسکشو بپذیری که بگی حالا این من توی لباس باز تاکید می‌کنم که لباس چون برای اینستاگرام کمک کرده دیسپلی، ولی لباس من اتفاقا خیلی دارم میبینم. آفرین، لباس خیلی بهتر کرده قضیه رو. ولی واقعیت اینه که آره منم الان اگه یهو بشنوم که مثلا چونم یه دیوایس جدید اومده که ایرانیه، خیلی استقبال می‌کنه برعکس آمریکایی‌ها. من یادم یه همسایه داشتم به دلیلی مجبور شده بود یه دونه تویوتا بخره، ولی پشتش یه دونه پرچم آمریکا زده بود که من هنوز یه آمریکایی با غیرتم مجبور شدم اینو بخرم. یعنی اینجوری بود که اون تویوتا هم تو آمریکا تولید شده بود. ایرانی‌ها نداریم اینو، ما خیلی باشه. میخوام مثلا تو وقتی میگی کشور آمریکایی، مثلا حالا منظور آمریکایی ها که نیستن، بیشتر تو از نظر جغرافیایی، چون منظورت اینه که برای اون تو اون شرکت هم ایرانی از ژاپنی از چینی است. ما یکم کشورمون هم عجیبه، میدونی تو وقتی میگی ایران محصول ایران یه حس دیسکانکتی هم داره، میدونی یعنی اینجوری که این فقط ما هیچ کی هم توش دخالت نکرده، کسی هم چک نکرده، کسی هم بررسی نکرده، استاندارد هیچ هم نداره، میدونی. خب به همین خاطر اصلا تمرکزم رو توی اون استارتاپ استودیو گذاشتم رو بیزنسایی که دیسکانکتد واقعا، یعنی مخصوص ایرانه. نمیای مثلا یه دونه مانیتور بزنی یا یه چیزی که مثلا بعد اونا میتونن جای دیگه. آره از اون ماشین حساب فهمیدم قشنگ معلومه مال کی تارگتش مال کیه. یعنی حتی به پوزه که مثلا پیچیده باشه و تاچ باشه و اینم نول کن، یه ماشین حساب چرتیه واسه دیجیتال و از اون طرف هم وصل به سیستم حالا ایزو 8583 عجیبی که توی ایران اجرا شده که برای نظام پرداخت ایرانه. واقعا میگم برای اینکه وصل بشیم به این ایزو من مدت ها طول کشید، نام نگاری فلان اینا که یه جوری حالا اینا رو سعی کنیم وصل بکنیم به یکی از این سوئیچ ها.
تا آخر نمیدونم با بگم یا نه. یکی از بچهای فنیشون رو گفتم بیا من بهت یه شیرینی میدم، تو یه لحظه بیا فقط ببین چرا وصل نمیشه، چون استاندارد ایزو استاندارد اینو که مافیا که میگم یعنی این. گفت ها آره اینجا این بیتشو ما عوض کردیم اینجوری کردیم وصل نشه که من بیام بعد وصلش کنم. یعنی هیچ کی وصل نمیتونه. یعنی تو استاندارد ایزو ایران هم فرق میکنه. آره مگه تو صنعت ماشین این ماشین تو میری بدی چراغش درست کنن میاد اون یکی چراغت هم سوخته همونجا یه روز سوزوندتش. به همین خاطر آره تمام اتفاقا اونایی که مافیا دارن به نظرم بیزنس های بهتری هم واسه اینکه استفاده کنیم. بعد چون تو چیز هم نیستی، یعنی تو ایران چون تو واقعا 80 یورو نوعته نمیتونی مثلا بگی داداش این اگه کار نمیکنه بیا این یکی رو بگیر اون بیا این یکی دو اصلا بیا 3 تا ببر. انقدر تو خودت کف خوابی که این 300,000 تومان بره تو شرکت بشه پرافیت که نمیتونه آدم اون سرویس رو بده. توی کدوم زمینه میدید؟ کلا توی دنیای هاردور ایران، یعنی وقتی وارد مثلا لاجیتک مثلا تو وبکم بس میگی بیا یه وبکم دیگه ببر، میدونی براش تو سود شرکت تاثیر نمیذاره. ایران یه مقداری اذیت میشه برای اینکه تو آره یه شرکت میبینی مثلا برای 8 میلیارد آدم داره مارکت تارگت میکنه، ایران برای 80 میلیون آدم میتونه خیلی با پتانسیل ظرفیت خرید کم داره. به همین خاطر قبول دارم. یعنی خلاصه یه سری محصولات کاستماایز شده و اسپسیفیک توی IoT بیشتر هوشمندسازی، ولی هوشمندسازی های ما هوشمندسازی لوکس نخواهد بود. تلکامه که ما یه پهنای باند داریم تو ایران که فقط تو ایران کار میکنه. چیزایی داریم که یه فرکانسی داریم که فقط تو ایران کار میکنه. پرداخته و به نظرم اگه جوانایی هستن که الان دارن اینو گوش میکنن و فکر میکنن ایده هایی دارن که میتونه پخته بشه یا اصلا به پروداکتی رسیدن، من حتما شرایطشو دارم توی 1-2 ماه آینده. من فکر کنم اصلا بچه الکترونیک هم تو ایران خیلی زیادن، بچه هاردور هم خیلی زیاد داریم خیلی داریم که اتفاقا بچه معمولا خیلی باهوش و حالا خیلی چیزی هم هستن که میرن میخونن و خیلی زده میشن، ناراحت میشن که هیچ کاری باش نمیتونیم بکنیم. من حتما این دیجیتال فوت پرینت هم بیشتر میکنم که بتونن برسن بهش. قبول دارم. آره بابا گوگلت میکنیم یکی دیگه میاد بالا. خیلی مخفی هم دیگه. آقا دمت گرم. من فکر کنم اینا دیگه یواش یواش دارم میام تو در اینجا رو تعمیر کنم. دمت گرم، خیلی حال کردم، خیلی خیلی آی اوپنینگ بود و کلا هم میدونم کاری که داریم میکنی خیلی چالنجینگه، ولی امیدوارم بمونی ایران، امیدوارم ما هم برگردیم. من که خیلی دارم حال میکنم. من یه کم دیگه باید برم، ولی خیلی ناراحتم که دارم میرم، خیلی ناراحتم که دارم میرم، چون اصلا این آشنایی با شماها و اینا آدم احساس میکنه زورش بیشتر میشه. میدونی احساس میکنی میبینی که الان با یه خیال راحت میتونی بری اونجا از کاری که داری لذت ببری، هپی باشی، از محیطی که هستی لذت ببری. من آرگومنتم اینه که من میخوام برم کار رو بکنم. نه حتی اگرم بحث برگشت ایرانش هم باشه، میخوام خودم گنده بیام. همون داستانی بود که خودم ادیت کنم، نمیدونم ضبط کنم، خودم پول بیارم، خودم فاند بکنم، خودم منتور بکنم، خودم یعنی تیم میسازی ها، ولی یه مقداری گنده تر میخوام بیام. برم اول یعنی میخوام چانس بردمو ببرم بالاتر، اول برم توی یه محیط فرتالتر، توی یه محیط حاصلخیزتر بازی بکنم، بذار 2 تا کاپ بگیریم برای مثلا سومی میام اینجا. و دفعه بعدی که برگشتی نتورک خیلی بزرگتری داری. منم توشم. آره دمت هم گرم. مرسی سیاوش. خوشحال شدم.